خوبی سامان؟ خب مرسی. تو خوبی؟ چه خبر؟ آره من عالیم، دمت گرم. من تقریبا آخرین روزایی که دیگه ایران بودم اون یه نمه سوی امیدی بود برای اینکه بتونیم دوباره یه کار دیگه شروع بکنیم و بمونیم دیگه. آخرین لحظات هم دیگه پیش شما بودم، پیش تو و سهیل بودم توی اون استودیوتون. آخرین نخه اونجا بریده شد دیگه کلا نخه بریده شد و دیگه تو هم دیگه قطع امید کردی و رفتی دیگه. آره اون پروژه رو من خیلی دوست داشتم. یادت چی بود؟ کلا پروژه اسمش قوت بود دیگه. یه پروژه جالبی بود برای اینکه ما بیایم دیتای در واقع صنایع غذایی رو بیایم بررسی کنیم، بذاریم در کنار دیتای مشتری‌ها و بتونیم خروجیش بشه یه رفتارشناسی مناسبی که از اونها داریم و یه انتخاب مناسبی که بتونیم بهشون پیشنهاد بدیم. پروژه خیلی خوبی بود، ولی فکر می‌کنم الان برگردیم شاید کار درستی کردیم که لانچش نکردیم، تکمیلش نکردیم. چون اگر این اتفاق میافتاد و وارد یه همچین بحرانی میشدیم، مثل بقیه کسب و کارهایی میشد که الان هستن دیگه، چیزی ازش نمیموندش. این خیلی کار سخت میکرد، ولی پروژه دوست داشتنی بود. شاید یه روز دیگه دوباره تکمیلش کردیم. آره و واقعا یه چیزی هم که آدم داره یواش یواش متوجه میشه، شاید گفتنش خیلی ساده تر از اون چیزی هست که همه فکر میکنم، ولی اینکه تایمینگ آیدیاها خیلی مهمه. یعنی هم تایمینگ آیدیا، همون اینکه تو کجا و چه مکانی داری این کار رو میکنی. من باب مثال من داشتم یه آرتیکلی میخوندم، پروداکت زایتگست، که در رابطه با اینه که چرا بعضی از محصولات دقیقاً همون محصول یا همون پروداکت یا همون ایده تو زمانهای مختلف کار میکنه. و آمد مثالای مختلفش رو زده بود. مثلا اون پتون بود، چی بود که دوره .com کلی پول ریز کرده بود و فیل کرده بود، ولی الان داشت نشون میداد که چجوری دوباره همش استارتاپ هایی که در رابطه با حیوانات و دلیوری غذا و امکانات مثلا برای حیوانات خانگی دوباره داره باب میشه. یا حتی همین پلتفرمی که ما داریم میسازیم، یعنی همین چیزی که ما تو ترایب داریم، این سوشال نتورک رو داریم میسازیم، واقعا اگه بخوای به گذشتهش نگاه کنی شاید با بولتین بورد و مسیج بورد و فروم و اینا خیلی فرقی نداره، تفاوت خاصی نداره، ولی دوباره زمانه‌ای عوض شده، دوباره ویوی عوض شده که یه ری‌ایتریشن از اون پروداکت، یه ورژن اصلاح شده از همون ایده قدیمی دوباره میتونه جای خودش رو پیدا بکنه. آره زمانه خیلی مهمه، به خاطر اینکه بازاره که در نهایت ما می‌خوایم این محصول رو توش عرضه کنیم، بازاره واقعا باید آماده باشه و اون بستر تکنولوژی که داریم روش کار می‌کنیم نرسه به جایی که محصول رو بدیم توی بازار و بعد از یه مدت به این نتیجه برسیم که کار نمی‌کنه یا مشتری در نهایت ناراضی باشه. این بدترین حالتشه. به خاطر همین سوخت شدن یه ایده است و ایده‌ای که شاید خود در جریان ما چیز در حدود فکر کنم 3 سال تقریبا روش کار کردیم تا به اون مرحله دقیقاً قبل از لانچ اصلی رسید دیگه. و اگر لانچش می‌کردیم مطمئناً بعدش اتفاقای خوبی نمی‌افتاد. چند تا شرکت دیگه اومدن کار مشابه انجام دادن بعد از ما، اونا هم خیلی در واقع نتونستن بازاری پیدا کنن. البته بخشی از ایده ما رو تونستن پیاده سازی کنن، ولی در نهایت خروجیشون خروجی نشد که بگیم همه جا داریم راجبش میشنویم یا داریم ازش استفاده میکنیم. زمان خیلی مهمه که بخوایم این کار رو داشته باشیم، یعنی ما باید بازار رو بشناسیم، تکنولوژی رو بشناسیم و ببینیم که کی محصولمون رو بریم توی بازار که بتونیم اون مشتری که واقعا هدف گذاری کردیم رو به دست بیاریم دیگه. بازاریابی یعنی همین در اصل دیگه. ریسک این پروداکت ها میدونید چیه سامان؟ چیزی مثل قوت. حالا من قوت رو یه توضیح خیلی کوچیک بدم. قوت یه پروژه‌ای بود که بچه‌ها سامان و داداشش سهیل داشتن روش کار میکردن و منم قبل از اینکه از ایران برم بیرون داشتم توی اون اکیپی که داشتیم این آیدیا رو برینستورم داشتیم میکردیم بودم. و آیدیا از این قرار بود که تمام محصولای سوپرمارکت ها، تمام این نوتریشن فکتاش، همه این پروداکت هایی که شما میتونید پیدا کنین رو عکس گرفته بودن، کاملا دیتاش اسکن کرده بودن و اون دیتای موادی که توی نوتریشن فکت رو چی میگفتیم؟ مواد تشکیل دهنده یا چی؟
آره مواد مغذی میشه دیگه. آره اونا رو همه رو گذاشته بودن توی سیستم و شما میتونستین بر اساس نوتریشن فکتی که توی مواد خوراکی غذا هاست اون وبسایت رو براوز بکنین و بر اساس اینکه این دیتا ها توی سایت های حالا حکومت ها، گاورمنت ها و جاهای دیگه هست و مثلا باید حالا مثلا ما نمونه FDA همون سازمان صنایع غذا تو ایران میشه، ما نمونه FDA داریم دقیقاً که اپرووال سازمان غذا و دارو میشه دیگه، سازمان غذا و دارو میشه که تایید میده که محصول وارد بازار بشه یا نه. ولی این وسط خب تولید کننده ها یا شاید حتی محصولاتی که ممکنه گرید درجه 1 نداشته باشن، خیلی وقتا اون اطلاعاتی که میذارن اطلاعاتی نیستش که کامل باشه و بالاخره اینا تکنیکایی که دارن دیگه. اون اطلاعات ممکنه خیلی ریز نوشته باشه، خیلی در واقع اطلاعات ممکنه حتی شک برانگیز باشه که درستی یا درست نیست و چک کردن این که این اطلاعات درسته محصولی که مشتری داره میگیره. چون ما همینجوری که میریم سوپرمارکتی رو نگاه نمی‌کنیم بگیم محصول رو برمی‌داریم حتما می‌بینیم که این محصول این نوتریشن فکت رو داره، این مواد مغذی رو داره، این در واقع مینرال ها رو داره، این ویتامین ها رو داره. اینا رو نگاه نمی‌کنیم و اعتماد می‌کنیم به اون برند. اما خیلی وقتا میشه با یه تغییرات کوچیک اصلاح توی تغذیه داشت و در نهایت ما برسیم به جایی که فرد سلامتی بهتری داشته باشه یا حتی برسیم به جایی که طرف شادتر باشه از اینکه داره اون محصول رو در واقع می‌خوره، بعدش برسه به اینجا که شادتر بشه. پس این تو همه چیش میتونه تاثیر بذاره وقتی این دیتا شفاف سازی بشه و به مشتری ارائه داده بشه. و خیلی آیدیای، یعنی من یادمه نزدیک 30-40 صفحه فقط اکزیکیوتیو سامریشو نوشته بودیم که واقعا هم خودمون وارد رابیت هول شده بودیم، یعنی دیگه یه جورایی داشتیم تو فیوچر زندگی می‌کردیم که مثلا اگه میری مغازه اتوماتیک وار بر اساس پرسونالایز اینفورمیشن بدن تو چون ما داشتیم حساب می‌کردیم که در آینده به واسطه داشتن اپل واچ و اسکن کردن دقیقاً تمام نکته‌هایی که تو بدنت هست، از نظر کالری که مصرف کردی یا سوزوندی، از نظر مینرالایی که تو بدنت هست، از نظر حساسیت‌ها و تمام این چیزایی که داری، تو رو می‌خواستیم مچ بکنیم با آیتمایی که می‌تونی تو سوپرمارکت بخری. و این نکتهش به نظر من اینطوریه که این چیزا خیلی ایده نیست، اینا فیوچریستیکن، فقط باید اون پروداکت زایتگیستش رو پیدا کنی، اون زمانش رو آدم باید پیدا کنه. و خب خیلی هم یا جایی که باید ارزشه، یعنی الزاما شاید مارکتش مارکتی نبود که بگیم مارکت ایران باشه برای وضعیت الان ایران باشه، شاید وضعیت مثلا 5 سال آینده ایران باشه، وضعیت مثلا الان مثلا یک کشور دیگه باشه. دقیقاً. سامان الان چی کار میکنی؟ من الان بیشتر در واقع من از ابتدای امسال چون تخصصی روی بحث در واقع آموزش و مشاوره دارم کار میکنم. من از پارسال ما یه ایده رو درست کردیم بابت اینکه توی بازار یه گپی رو دیدیم که میشه بریم توی حوزه در واقع بازاریابی کار کنیم روی بحث آموزشش، ولی بیایم رو ببریم سمت تکنولوژی. به خاطر این برای اولین بار پارسال اومدیم یک دوره‌ای رو اجرا کردیم به اسم بازاریابی هوش مصنوعی که به کاربردهای هوش مصنوعی توی صنعت بازاریابی داشت کار می‌کرد و اولین دوره‌اش رو توی آکادمی دیجیکالا برگزارش کردیم که زیر مجموعه دیجیکالا نکسته. بعد از اون دوره رو توی دانشگاه تهران حتی من تدریس کردم، گسترشش دادم. الان دوره رو در واقع توی آکادمی همراه اول، همین الان دوره‌ای که از فکر کنم امروز شروع شد، دوره‌ای که توی آکادمی همراه اول داشتم. کلا این قضیه خیلی گسترده شد و رسید به جایی که دیدم خب یک موضوعیه که هم برای در واقع افراد میتونه جذاب باشه، هم موضوعی هستش که دقیقاً چیزی هستش که من خودم دوست داشتم. یعنی من همیشه دنبال این بودم که برم سمت اینکه بازاریابی داده محور شم. توی هر کاری هم که میکردم همیشه به دنبال این بودم که داده رو پیدا بکنم، آنالیزش کنم و تصمیم گیریمو بر مبنای داده داشته باشم. به خاطر این بیشتر الان اومدم سمت تدریس بازاریابی هوش مصنوعی، تدریس کلا کاربردهای هوش مصنوعی توی بیزنس ها و در واقع اینو دارم روش کار میکنم، گستردش میکنم. حالا speaking of دور زمانه که هر محصولی که درست میکنیم باید به زمان خودش بخوره، علل خصوص این کلمه هوش مصنوعی که شاید خیلی جاها این کلمه اصلا میسیوز بشه، یعنی واقعا معنای هوش مصنوعی رو نده، به قول بچه ها شاید چند تا ایفه و از یه طرف دیگه هم این که
با توجه به شرایطی که بیزنس‌های ایران دارن و هنوز خیلی چیزا میلنگه، ما الان توی ایران استفادهمون از هوش مصنوعی یعنی چی؟ این هوش مصنوعی که میگن یعنی چه؟ به معنای اینکه پرکتیکال الان واقعا داره استفاده میشه یا واقعا چند تا ایفه؟ یعنی واقعا همون الگوریتم است که داره استفاده میشه فقط یه مقداری مثلا بهتر شده، یا نه واقعا یه اینسایتی داره به ما میده؟ ببین کلا اگه بخوای در نظر بگیریم، ما اگه بگیریم مثلا ما هوش مصنوعی داریم که به عنوان یک برنامه‌ای که بخواد این برنامه ارتباط برقرار بکنه، در نهایت بخواد یک درکی روی موضوع داشته باشه و بخواد بر مبناش یک فعالیتی داشته باشه، یه زیر مجموعه‌اش میایم سراغ یادگیری ماشین لرنینگ که توی اونجا به دنبال این هستیم که هر چی داده بیشتر در اختیار ماشین قرار بگیره، ماشین بتونه بهتر کار بکنه، بتونه در نهایت یک در واقع الگو پیدا بکنه، بتونه پیش بینی داشته باشه، پردیکشن داشته باشه، بتونه در واقع الگوریتم‌های مختلف این حوزه رو داشته باشه. یا حوزه پایین‌ترش زیر مجموعه‌اش میریم سمت دیپ لرنینگ و یادگیری عمیق. اون وقت دیگه باید بریم سمت در واقع ویدیوها، فایل‌های متنی، فایل‌های صوتی. چیزی که وجود داره اینه که بالاخره ایران فضایی داره که توش فضاییه که داره این دیتاهای تولید میشه. ممکنه هنوز استفاده از مثلا IoT ها توی ایران انقدر گستردگی پیدا نکرده باشه که ما بگیم مثل بقیه جاهای دنیا به راحتی دسترسی داریم به دیتا اینها، اما روز به روز داره بهتر میشه. یعنی من میبینم از صنایع در واقع بالادستی، حتی سازمان هایی که زیر مجموعه دولتن، دارن میرن به سمت اینکه از این موضوع استفاده کنن. حالا هدف ما اینه که ما از این برنامه استفاده کنیم در درجه اول که بتونیم واقعا رفتار اون مشتریه رو بسنجیم. یعنی الان که بحث زمان رو داریم انجام میدیم، این که اگه ما واقعا این بازار رو بشناسیم، ببینیم چی توی این بازار تاثیر میذاره، چی باعث میشه که مردم خرید کنن، علت واقعی خریدشون چیه، رفتارشون بر اساسش چیه، باورشون اصلا چیه روی محصول، بقیه رقیبامون چی کار میکنن، میتونیم اون لحظه ورود به بازارمون پیدا کنیم. و این نکته‌ای که وجود داره اینه که شاید ما باید بریم به سراغ این که بعد از همه این کارها بازار رو شناختیم، بالاخره این فضای استارتاپیه. خیلی وقتا ما در واقع ایده رو باید آماده کنیم، وارد شیم، ولی در نهایت مجبور شیم که تغییر توش ایجاد کنیم برای اینکه بخواد اون محصول منطبق با اون بازار بشه. اما اینجا هوش مصنوعی میتونه کمک کنه که واقعا بازارمون رو بشناسیم و واقعا ببینیم که این محصول، استراتژی، کمپین، فرآیند بر اساس اون داره کار میکنه. حالا ببین زیر مجموعه هاش مثلا توی ایران روی بحث مثلا NLP، کلا این که ما بریم سمت این که چه تبدیل فایل صوتی به متنی، تشخیص متن، درک متن، خیلی مجموعه دارن روش کار میکنند، دانشگاه مختلف دارن روش کار میکنن، ولی بالاخره ما کمبود داریم به لحاظ این که دیتای موجود برای زبان فارسی دیتای زیادی نیست. به خاطر همین ما توی این بحث دچار مشکل میشیم، یعنی هنوز اون گستردگی لازم رو شاید پیدا نکنیم. اما بازار خیلی خوبیه ها. یعنی ما بریم سمت این که مثلا یک مجموعه CRM داشته باشیم، یه مجموعه ارتباط با مشتریمون داشته باشیم که دقیقاً صحبتی که اون اپراتور با مشتری میکنه ثبت بشه. دیده هر دفعه که با اینا تماس میگیریم مثلا اولین چیزی که میگن تماس شما ضبط میشه، ولی چیزی که وجود داره اینه که ما میدونیم این تماس ضبط میشه اما هیچکس بهش گوش نمیده. ولی اینجا ما میتونیم با استفاده از NLP این کار رو انجام بدیم، بریم سمت این که واقعا دیتا رو شناسایی کنیم، کیورد اکسترکشن داشته باشیم، بریم سمت این که دقیقاً پترن ها رو شناسایی کنیم. چرا من به عنوان یک فروشنده یا به عنوان کسی که توی مرکز تماسم میتونم یک مشتری که نارضایتی داره رو تبدیلش کنم به راضی، ولی همکارم نمیتونه؟ چه الگویی توی صحبت من وجود داره؟ و در نهایت توی دیپ لرنینگ شاخه دیگهش میریم سمت کامپیوتر ویژن. توی کامپیوتر ویژن هم کار خیلی داره توی ایران انجام میشه و بازار خیلی خوبی داره، چون محدودیت ما NLP رو تو شاهد نیستیم. توی همین 3 سال شاید کلی شتاب دهنده، کلی مرکز رشد پیدا کردن توی این حوزه کار بکنن. اما نکته‌ای که وجود داره اینه که ما کمبودهای دیگه‌ای شاید توی این بازار داریم که نتونستیم هنوز اون رشد قبلی که انتظارش رو داشتیم بهش برسیم. ببین وقتی صحبت از هوش مصنوعی میشه، خب واقعا چیز جذابیه. خب و به نظر من یه نکته که همیشه
شایان ذکره به اصطلاح اینه که هوش مصنوعی یه مقداری الان در حال حاضر تو دنیای امروز کلمش خیلی قلمبه سلمبه است. یعنی واقعا هنوز ما راجع به یه هوش مصنوعی که از انسان بیشتر میفهمه یا قدرت درک داره هنوز ما اونجا نیستیم. چیزی که ما بیشتر و correct me if I'm wrong چیزی که ما بیشتر الان توی این دنیا از هوش مصنوعی صحبت میکنیم بیشتر پترن ریکگنیشنه. یعنی ما یک سری پترن، یک سری رفتاری که هی به صورت مداوم تکرار میشه رو بتونیم پیدا بکنیم و اونا رو مدلشون بکنیم و برای در حال حاضر بیشتر چیزی که خیلی براش اتفاق میفته برای کارهایی که به صورت مکرر و طاقت فرسا بیشتر استفاده میشه و وقتی که ما توی کانتکست استارتاپ ازش صحبت میکنیم سامان من حالا نمیدونم که این قضیه بیشتر اشتباهه یا نه، ولی من خیلی از دوستامو که مثلا رفتن الان استارتاپ زدن مثلا لندینگ پیجاشون رو که نگاه میکنم، هوم پیجاشون رو که نگاه میکنم، کلمه artificial intelligence یا همین هوش مصنوعی خیلی توش به کار رفته. یعنی مثلا من الان یکی از دوستام یه بیزینسی زده توی کانادا اینور که غذای آماده سگ ولی برای مثلا غذایی که خوش نیست تره که مرغ و اینا توش رو آماده میکنن. ولی آیدیای لندینگ پیجش اینطوریه که ما با هوش مصنوعی این غذا رو ارتباط دادیم به اون نژاد سگ شما، به اون سن و سال سگ شما، به خصوصیات رفتاری سگ شما. حتی مثلا یه ویدیوی 10 دقیقه‌ای 5 دقیقه‌ای از اگر ضبط بکنی مثلا من میتونم مثلا غذای کاستومایزتر و پرسونالایزتری برات بفرستم یا حتی نمونه دیگه‌اش. یعنی مثلا هنوز برای بچه‌هایی که الان مثلا من میبینم اینجا برای پدر مادرای اپی هست که بچه‌هایی که هنوز بچه‌شون تازه به دنیا اومده و هنوز نمیتونن صحبت کنن، هنوز مثلا قدرت تکلم پیدا نکردن، با یه ویدیوی 10 دقیقه‌ای یا 5 دقیقه‌ای ریکورد کردن ازشون میتونی اینتنشن بچه رو دیتکت بکنی. منتهای مراتب بیشتر اینا چیزاییه که یه وعده است، میدونی؟ یعنی الان مثلا این که من واقعا میتونم غذای سگ تو رو مچ بکنم و واقعا اون سگ تو غذا رو دوست داشته باشه و این که من میتونم بچه تو رو اسکن بکنم و بعد اینتنشنش رو بهت بگم، من اون کلمه هوش مصنوعی رو توی اون لندینگ پیج که میبینم احساس میکنم اتفاقا نتیجه عکس داره. یعنی مثلا تو ابزرویشن هایی که مثلا میکنم اینه که از اون کلمه میترسن در حال حاضر و یه فرضیه‌ایه که باید چک بشه. چیزی که هوش مصنوعی توش، کلمه‌ای که هوش مصنوعی توش به کار رفته لزوما بهتر نیست در حال حاضر، لزوما نقطه فروش بهتری نیست، لزوما نشانه اسمارت تر بودن نیست و حتی ترسناک بودن و تست نشده بودن رو به من این القا میکنه. یعنی من توی یه سایتی که میرم توی لندینگ پیجش زده با استفاده از هوش مصنوعی، چیزی که من میخونم اینه که این خیلی جدیده، این خیلی تست نشده، این اصلا معلوم نیست درست کار بکنه، کس صاحب هم نداره. یعنی قراره به یکی اطمینان کنی، قراره هم بهت بگن که آقا این چیزیه که هوش مصنوعی گفته دیگه، ما نمیدونیم. آیا هوش مصنوعی الان چیزی هست که استارتاپ ها بخوان ازش استفاده بکنن برای خلق محصول جدید یا نه؟ فعلا برای مثلا کمپانی های تو اسکیل دیجیکالا که به اندازه کافی دیتا پوینت دارن و الان نیاز داره که از این دیتا پوینت یه پترنی رو ریکگنایز بکنن، به درد میخوره. ببین برای اینکه این جواب بدم بذار یه توضیح بدم در مورد صحبتی که قبلش کردی. اینکه میگی که هوش مصنوعی آیا میتونه بهتر از انسان باشه، یه مثال ساده‌ای که وجود داره اینه که تصور کن امروز یه نمودار دو بعدی داریم. توی نمودار دو بعدی میزان فروش در کنار زمان یه پترنی داره. شما میتونی به راحتی با دیدن این نمودار حدس بزنی بعدش چی میشه. حالا چیزی که وجود داره، فرض کن بیایم این نمودار رو سه بعدی کنیم. بازم شاید بشه الگوش انسان بفهمه. اما اگر بیشتر از این باشه دیگه انسان نمیتونه تصورش کنه که بخواد اون رو تحلیل کنه. بنابراین ما قبلا مثلا وقتی که می‌خواستیم کار تحقیقات بازار انجام بدیم، کار در واقع آنالیز انجام بدیم، میگفتیم خب ما 10 تا عامل داریم، تو این 10 تا عامل میایم اون 4 تایی که بیشتر با هم دیگه در واقع مثلا کورلیشن داشتن
با هم دیگه ارتباط بیشتری داشتن سلکت می‌کردیم. میومدیم بر مبنای اون 4 تا عامل کار بعدیمون رو انجام میدادیم. ولی الان ما توی سیستمی مثلا مثل ماشین لرنینگ این محدودیت رو نداریم. ما میتونیم با هر تعداد عاملی که داریم کار کنیم. حالا فرض کن امروز ماشین تصمیم رو گرفت گفت این 4 تا عامل اصلی ان رو رفتیم جلو باهاش. ماه بعدی وقتی دیتا میاد ماشین دوباره میتونه بیاد دیتاش رو بسنجه. آیا 4 تا عاملی که انتخاب کرده درست بوده یا نه؟ ماه بعدی همینطور. ببین یه همچین کاری توی حالتی که انسان داره انجامش میده ممکنه یه آنالیزی روی دیتا زیاد 1 هفته 2 هفته طول بکشه. بعد آنالیز میکنیم میریم برای اجرا. لرن کردن این که آیا واقعا درست آنالیز کردیم یا غلط یا چی رو اشتباه کردیم این توسط انسان عملاً به طور کامل امکان پذیر نیست. پس این تفاوت بین این هوش مصنوعی و در واقع انسانی، ما کلا به لحاظ انسانی یه سری محدودیت داریم روی تحلیل و آنالیز، ولی هوش مصنوعی میتونه این رو کم بکنه. این که میگیم که ما در واقع این رو صرفا باید توی در واقع دیتاهای بزرگ استفاده کنیم، مثل در واقع توی اسکیل مثلا دیجیکالا و اسنپ، علی بابا و اینها داشته باشیم، یا توی اسکیل کوچیک، بستگی به کاربردی داره که ما ازش بخوایم. من همین الان ما دیروز بود دوباره یه جلسه داشتیم در مورد یه جلسه آموزشی بود راجع به کاربرد هوش مصنوعی توی پرفورمنس مارکتینگ. این جلسه راجع به این بود که کلا ما چطور میتونیم بریم سمت اینکه از دیتاهایی که روی گوگل آنالیتیک هست، روی گوگل ادورز هست، فرضاً حتی بریم سمت سرچ کنسول، بتونیم اینها رو دریافت کنیم، بذاریم اینتگریت کنیم در کنار دیتاهای دیگه‌ای که وجود داره. مثلا ما امروز داریم برنامه تبلیغاتی لانچ می‌کنیم، اون برنامه تبلیغاتی خود اون ایجنسی هم یه سری دیتا داره بهمون میده، یه سری دیتا هم تو کمپینمون وجود داره. حالا ما میتونیم بیایم توی یک سیستم اینها رو در واقع اگریگیت کنیم و روش مدل پیدا کنیم. این حتی توی اسکیل یه استارتاپی که امروز بخواد وارد بازار شه، چیزی که کاربرد داره. طرف 2 تا لندینگ پیج داره، صحبتی که خودت کردی، 2 تا لندینگ پیج داره، کدومش بهتره؟ ای بی تستینگ بخواد انجام بده، کدومش واقعا بهتره؟ آیا فقط پارامتر این که چقدر در واقع بازدید داشته یا کانورژن ریتش چقدر بوده تنها عاملیه که تاثیرگذاره؟ دیگه چیا میشه ازش داشت؟ یعنی یک استارتاپی که همین امروز وارد بازار بشه و در واقع اون استارتاپ ممکنه سایتش توی مرحله اول شاید 100 تا بازدید داشته باشه، همون انقدر دیتا داره که بتونه روش ماژولای مثل در واقع ماشین لرنینگ و در واقع ماژولای دیگر رو بخواد پیاده سازی کنه و استفاده کنه. خب پس تو مثلا چیزی مثل ای بی تستینگی که الان مثلا برای لندینگ پیج انجام میشه یا کدوم تبلیغ یا اد بیشترین پرفورمنس رو داره، اینا رو تو کاتگوری ای آی میندازی؟ من میگم که ما میتونیم این کار رو بیایم با استفاده از AI انجام بدیم. یعنی ببین تو حالت عادی میتونیم این کار رو انجام ندیم، بگیم ما در واقع یه سری تبلیغ داریم انجام میدیم، من 4 تا بنر دارم، یه کمپین ایمیل مارکتینگ دارم کار میکنم، یه سوشال دارم و در نهایت اینا این ترافیکی رو به من میدن. ببین تو حالت اول اینه که ما میریم این ترافیک رو میایم توی گوگل آنالیتیک نگاه میکنیم، خب کدوم ترافیکش چطور بوده، بهتر بوده، بدتر بوده، کمپینمون چطور بوده، اینجا هیچ مشکلی نداره. اما حالا اینو در نظر بگیر که ما میخوایم یک برنامه 1 ساله رو تحلیل کنیم، ببینیم که توی 1 سال گذشته چی کار کردیم، چی باعث شده که توی 1 ماهی ما ایمیل مارکتینگمون بهتر کار کنه. خب لایه بعدی صرفاً دیتا نیست، لایه بعدی اینه که ما بریم به سراغ این که متن ایمیل چی بوده که فرستادیم. ما اگه ایمیل مارکتینگ، ما این همه راجع به این صحبت کنیم که بریم شخصی سازی داشته باشیم، خب ما اگه ایمیل مارکتینگ داریم انجام میدیم، اون ایمیل مارکتینگ نباید متن شخصی سازی باشه برای مشتری. یعنی اینجا این لایه‌های دیگه‌ای که اضافه میشه کلا میاد توی حوزه‌ای که ما توی هوش مصنوعی ازش استفاده کنیم. ولی اینکه صرفا بخوایم بسنجیم که خب این اد بهتر بوده با این، نه. اما تو حالت گسترده‌تر، تو حالتی که کمپین بیشتره، تعداد بیشتره و نیاز داریم که اون الگوی پیدا بشه، نیاز داریم اینو میتونیم استفاده کنیم. یکی از شاید ما مثلا در مورد کاربردهای کامپیوتر ویژن وقتی میایم صحبت میکنیم که اینکه ما یک در واقع ماشین بتونه تشخیص بده که توی این عکس چیه، عکس چه رنگی بوده، چه احساساتی بوده، چه متنی بوده، چه فونتی بوده، همه اطلاعات. یکی از کاربردهایی که کامپیوتر ویژن داره برای کانورژن ریت اپتیمایزیشنه. یعنی این چیزیه که ما داریم میگیم خب همه کارهایی که داریم توی کمپین ها انجام میدیم جدا توی اون عکس چی بوده که طرف دیدتش تو وبسایت و روش کلیک کرده، آیا عکس الگویی داشته که ما بتونیم شناسایی کنیم. اینجاست که دیگه در واقع ما عملا سیستم هایی رو میسازیم روی همدیگه که بتونیم در نهایت کمک کنیم به تصمیم گیری مدیران بازاریابی، بتونه این کار رو بهتر انجام بده.
ببین حالا راجع به ایمیج پروسسینگ صحبت کردی و هوش مصنوعی. من یه چیزی رو اول از همه بگم که یه قپی از این قضیه هوش مصنوعی بیفته، چون وقتی میگی هوش مصنوعی خیلی اولا یکم ترسناکه و آدم میگه اوه عجب چیز پی اچ دی بازی و دکترا بازی و ایناست و راجع به همه موضوعا میدونی، یعنی تو هر کی رو میبینی که داره یه کار عجیب غریبی میکنه، مثلا ایلان ماسک داره شاتل هوا میکنه، یا یکی میگه آقا من هوش مصنوعی ام، یا یکی میگه آقا من ماشین میسازم، یا یکی میگه من سیستم ها و یه نرم افزاری نمیدونم چی میسازم، همه یکم کرک و پرشون میریزه. ولی اتفاقی که برای من افتاد، برای شخص من افتاد، چون سامان من شخصا اینو 1000 بار گفتم، اصلا فاز هامبلنس هم ندارم، من آدم باهوشی که نیستم، هیچ خنگم هستم. یعنی به من بگی 2+2 میگم 4، به من بگی 2+2+3 دیگه من هنگ میکنم، اصلا نمیتونم پروسس بکنم هیچی رو. و واقعا هم یکم اسلو لرنر هم هستم، یعنی طول میکشه یه چیزی رو یاد بگیرم. ولی شاید مثلا یعنی یه چیزی رو که سامان صادق زاده اگه یه بار 2 بار بخونه میفهمه، من باید 12 بار بخونم. خب ولی شاید یه جا من حتی جلو بزنم اینه که من 12 بار میخونم، میدونی، و شاید تو همون یه بار 2 بارت هم مثلا نخونی ها. آره نخونی دقیقاً. آره و حالا میخوام اینو برای چی گفتم؟ اینو برای این میگم که آقا چیزایی مثل هوش مصنوعی میری توش، یعنی از چپتر 1 چپتر 2 چپتر 3 شروع میکنی، چیز عجیب غریبی نیست، یعنی چیز ترسناکی که نیست هیچ. تازه میفهمی که کلن هوش مصنوعی از اونجا به وجود اومده که اومدن به مغز خود انسان نگاه کردن، اومدن به کاگنیشن خود انسان نگاه کردن، اومدن به قدرت درک انسان نگاه کردن، اومدن به اینکه انسان چجوری منطقاً یه تصمیم رو میگیره نگاه کردن و اتفاقا صرفاً اون اومدن به شکل کد برنامه‌ریزی کردن. یعنی تو وقتی داری یه جورایی مثلا هوش مصنوعی رو میخونی یا راجعش مطالعه میکنی، انگار داری به عملکرد مغز انسان داری نگاه میکنی. دقیقاً. و چیزی مثل ایمیج ریکگنیشن یا اینکه مثلا تو به یه عکس نگاه کنه هوش مصنوعی و بگه این عکس چیه، خیلی، یعنی مثلا من یه بار خواستم واقعا بفهمم که آقا مثلا یه سیستم چجوری میفهمه که این عکس صورت یه انسانه یا توی این عکس ماشینه. حالا جدا از اون بحث کپچا که میاد ازت سوال می‌پرسه میگه تو کدوم از اون درخته، تو کدوم از اون پلاک هست، ولی خیلی جالبه که و متوجه میشه که این ایمیج پروسسینگ و خیلی به صورت نورولینک، یعنی دونه دونه پیکسل به پیکسل عکس رو هی میاد میسازه از اول. و یعنی یه جایی که حتی میخواد مثلا حتی یه جایی اگه یه تیکه منحنی هم باشه، یه کروی هم اگه باشه، دونه به دونه این پیکسل ها رو سیستم مطالعه میکنه، سیستم میخونه، سیستم اینا رو نگاه میکنه و میره با هزاران و میلیون ها ترابایت شاید حتی مثلا عکس و اینا رو مقایسه میکنه تا متوجه بشه که این کروه کجا بوده. یعنی مثلا شاید میلیون عکس چش گربه رو اسکن کرده، عکس چش انسان رو اسکن کرده، عکس چش سگ رو اسکن کرده، پیکسل به پیکسلی، چراغ به چراغی که روشن میشه رو سیستم و میاد اینا رو هی ریکرییت میکنه، این پترنا رو هی میاد دوره از اول درست میکنه و بعد میاد متوجه میشه که چیزی که بهش میگن ایمیج ریکگنیشن جز این که پیکسل این عکس رو بسازی نیست. اینی که متن رو میتونه تشخیص بده جز این که پیکسل عکس متن رو در میاره تشخیص میده نیست. ببین دقیقاً بحث همینه دیگه. ما کلا میگیم هوش مصنوعی رو میریم سمت اینکه سمت شبکه‌های عصبی میبریم. شبکه عصبی از کجا به وجود اومده؟ از روی مغز انسان. مغز انسان دقیقاً یه نورون داره، همون نودهایی که ما توی شبکه عصبی داریم، اون نورونه با یک سری در واقع نورون دیگه در ارتباط. و دقیقاً اگه نگاه بکنیم، مثلا میگم الان وقتی من ممکنه یک بخشی از مغزم قوی تر باشه، تو ممکنه یه بخش دیگه قوی تر باشه و این به چه دلیل ما اینقدر ازش استفاده کردیم که اون آکسون ها و در واقع اون ارتباط نورون ها قوی تر شد. این دقیقاً همون چیزیه که ما میایم توی هوش مصنوعی هم میگیم اگه این الگو رو بهتر شناختی، اون خط ویت بیشتری میگیره توی نورال نتورکت و این کاملا بر همون اساسه. و ببین وقتی مثلا راجع به ایمیج پروسسینگ چیز جدیدی نیست، چیزی بوده که سالیان سال وجود داره. من در مورد مثلا هوش مصنوعی و بازاریابی همیشه مثلا مقدمه درس‌ها در مورد تاریخچشه. یعنی هوش مصنوعی استارتش کی بود؟ سال 1950 بود که آلن تورینگ پرسید که آیا ماشین‌ها میتونن فکر کنن. 5 سال بعدش جان مک‌کارتی مثلا اومد هوش مصنوعی رو مبنا قرار. بازاریابی هم اون زمان تو همین مرحله بوده.
ما تو اون زمان بازاریابی، دقیقاً نگرش امروزی بازاریابی همون چیزیه که تو سال 1950 بوده. تو سال 1950 تو بازاریابی میگفتن که اگه میخوای محصول و در واقع کلیه تلاش‌های بازاریابی باید برگرفته از خروجی نیاز مشتری، خواسته مشتری و وضعیت بازار باشه. یه چیز دیگه‌ش اینه که میگه اگه محصول جدیدی میخوای عرضه کنی، این محصول باید خروجی گرفته از پروداکت تستینگ و وضعیت بازارت باشه. این دقیقاً همون چیزیه که ما امروز داریم توی استارتاپ‌ها استفاده می‌کنیم، امروز داریم توی در واقع شرکت‌های دیگه استفاده می‌کنیم. میگیم که ما باید محصولمون منطبق با بازار باشه، نه هوش مصنوعی جدیده، نه بازاریابی جدیده. ولی امروز چرا تفاوت کرد؟ چرا اصلا امروز وقتشه که ما بریم سراغ هوش مصنوعی؟ ببین، اولین نکته‌ای که وجود داره اینه که بحث در واقع اویلیبیلیتی دیتاست. ما چیزی که امروز در دسترسمونه دیتا داریم جمع‌آوری می‌کنیم. اول صحبتمون راجع به قوت صحبت کردیم که بریم سمت وریبل ها و دیتا دریافت کنیم. کلا بریم سمت اینکه از IoT ها استفاده کنیم و دیتا دریافت کنیم. بریم سمت اینکه دوربین ها رو داشته باشیم دیتا بگیره، صوت رو ضبط بکنیم. همه اینها چیزی که به دردمون می‌خوره برای اینکه تصمیم گیری بهتری داشته باشیم. اینا میشن داده هایی که عملا بخشش میشه داده های ساختار نیافته، بخشش میشه ساختار یافته. و ما این کار و این تکنولوژی رو داریم استفاده میکنیم که در نهایت برسیم به اینکه امروز توی بازاریابی هوش مصنوعی عملا همون کاری که سال 1950 وعده‌اش رو دادیم و تازه میتونیم انجام بدیم. چرا؟ چون کامپیوتیشن پاور بهتری داریم، پردازش بهتری داریم، اینترنت پرسرعت‌تری داریم و در کنارش توی مرحله بعد اینه که دسترسی به اون نالجه هست. یعنی من امروز هر جایی که بخوام، هر کدی که بخوام، هر چی که بخوام بنویسم، یه جای دیگه یک کس دیگه تو دنیا مشابهش رو بهش فکر کرده. من میتونم ازش ایده بگیرم، استفاده بکنم. میتونم از تکنولوژی استفاده کنم. اینجوری نیست که بگیم پایتون فقط منحصر به فرد برای کسای دیگه‌ای که دارن کار میکنن. منم میتونم ازش استفاده کنم. پس چون نالجش هست، بالاخره با کم و زیاد قدرت پردازش هست که ما در واقع بخوایم سیستم داشته باشیم، با یه خورده بیشتر کم و زیاد اینترنت هست که بخوایم کار کنیم، در نهایت میتونیم کارا رو انجام بدیم. این که بگیم که تو ایران دیگه نمیشه هیچ کاری انجام داد، این اشتباهه. همین الان هم میشه تو اینجا کار خوبی انجام داد که واقعا به درد مملکت بخوره و خروجیش بشه چیزی که هم خودمون سودش کنیم، هم مصرف کننده واقعا ازش استفاده کنه. ایران چون آخه توی مسئولینش و اینا هوش واقعی نیست، اگر از هوش مصنوعی استفاده کنیم به 100% نفعمون خواهد بود. این قضیه کلا من داشتم چند وقت پیش به این نگاه میکردم که الان مثلا وضعیت کلا استارتاپ ها، شرکت ها، ایده ها، ما الان تو 2-3 سال اخیر تقریبا هیچ خبری نیست، یعنی هیچ چیز خیلی خاص و جدیدی نمیشنویم. ببین اتفاقی که افتاد بعد از اینکه این تقریبا مثلا تو رفتی، بقیه بچه‌ها رفتن، یه دفعه در واقع یه مبدای اون وسط در واقع کسایی که هم تجربه کار کردن داشتن، هم تجربه هم دانش رو داشتن و هم خودشون پای کار بودن که واقعا کار بکنن، اینا رفتن از ایران. کسایی که موندن یا خودشون در واقع الان یه کسب و کاری دارن که داره کار میکنه، دارن خوبم کار میکنن و این خالی شدنه باعث شد که ما در نظر بگیریم که از اون ور توی مثلا یه دفعه یه فاصله زیادی افتاد، یه گپی به وجود اومد. یعنی امروز ما یه جوری رفتیم توی از کسایی که خیلی شاید سن پایین‌تری دارن داریم شروع میکنیم کار میکنیم، آموزش میدیم که اونها بیان به سمت اینکه دوباره قدرت ریسک پذیری داشته باشن. ولی یه چیز خیلی جالبه که وضعیت اقتصادی که بد میشه، خب ریسک مردم میاد پایین، به خاطر همین شروع کردن یه کار جدید براشون سخت‌تر میشه. ولی نکته‌ای که وجود داره اینه که ما وقتی که بریم به اون کسایی که تکنولوژی رو دوست دارن بهشون یاد بدیم، شاید بتونیم بریم سمت اینکه ریسک پذیریشون تغییر بدیم. و الان یه جورایی برای کسایی که یه خورده سن پایین‌تری دارن، ورود به این بازار در درجه اول برای این نیست. یعنی این کارهایی که توی حوزه بیزنس انجام بدن، توی حوزه به عنوان یک مدیر عامل انجام بدن، اون سختی‌ها، کاغذبازی‌ها، دردسر، اونو اصلا دوست ندارن. دوست دارن توی همون حوزه تکنولوژی کار کنن. بنابراین ما یک گپ بزرگی داریم بین کسایی که به عنوان متخصصای فنی هستن، تکنولوژی رو بلدن، و یک گپ بزرگی داریم اینور کسایی که بیزنس رو بلدن، هیچ کدوم هم همدیگه رو قبول ندارن. هدف من اینه که بیام توی در واقع همینجا بتونم این گپ رو یه مقدار کوچیک‌ترش کنم. یعنی بیام الان برنامه‌م اینه که ما در واقع الان دارم با یکی از در واقع مؤسسه‌های مثلا آموزشی بزرگ
ایران داریم یه دوره‌ای رو طراحی می‌کنیم برای اینکه مثل در واقع اینکه یک MBA باشه توی حوزه بازاریابی هوش مصنوعی که به افراد دقیقاً هم جنبه بیزنسیش یاد داده بشه، هم جنبه تکنیکالش یاد داده بشه، هم بلد باشن که چطور ازش استفاده کنن. این میشه چیزی که واقعا آدم بگه خب من این زمانو گذاشتم، 2 سال 3 سال عمرم گذاشتم، در نهایت خروجیش یه چیزی شد که منم توی این بازار یه تاثیر کوچیک گذاشتم. دقیقاً. ببین سامان، این حرفی که زدی که یه گپ خیلی بزرگی به وجود اومده خیلی حرف درستیه. اکوسیستم به معنای واقعی، برای اینکه اسمش با خودش اکوسیستم، یعنی یه سری موجوداتی در کنار هم میتونیم راحت با هم همزیستی داشته باشیم، ولی برای اینکه این اکوسیستم به وجود بیاد، این لوپ یه لوپیه که باید بسته بشه. اینه که یه سری انترپرنور نسل اولی، نسل دومی، نسل سومی باید بتونن که کمپانی و استارتاپ هایی رو بسازن که به واسطه فروش اون کمپانی ها و آی پی او شدن اون کمپانی ها بتونن کش اوت کرده باشن، پول گرفته باشن و دوباره به صورت انجل اینوستور و به صورت سرمایه گذار فرشته بتونن دوباره پول رو برگردونن به اکوسیستم. یعنی یعنی اکوسیستمی که تو بتونی ارزش افزوده انجام بدی، ارزش خلق بکنی و بعد دوباره ارزش رو برگردونی توی سیستم. من خودم رو مثلا الان در حال حاضر، یعنی اتفاقی که باید میافتاد، ما باید میتونستیم از ریحون و اینا کش اوت میکردیم و دوباره به عنوان سرمایه گذار دوباره پول رو برمیگردونیم توی اکوسیستم که اصلا کلا زیبایی. میگم دیگه، مثلا میگن که هر موقع یه استارتاپ اگزیت میکنه 1000 تا فرشته سرمایه به دنیا میان، میدونی، و دوباره برمیگره توی سیستم. یعنی ما هم باید عملا تمام فاوندرایی که مثلا اومدن یه سری کمپانی درست کردن، ما به جای که پولی که به درد نیاوردیم و برداریم بیاریم اینجا، پولی که به دست نیاوردیم و برداریم بیاریم اینجا، دیگه تو که خبر داری از داستان من، آره، پولو برداری بیاری اینجا، دوباره پولو برمیگردی توی اکوسیستم. و این اتفاق الان توی ایران توی ویو اولش نیفتاد. امیدوارم که حالا ویوهای بعدی بتونن دوباره پولو برگردونن، تزریق کنن توی سیستم. ما هم برنامه‌مون به هر حال اینجا اینطوریه که اگه بتونیم از بیزنس هامون کش اوت بکنیم و از نظر مالی بتونیم برسیم به کسی که میتونه دوباره سرمایه گذاری کنه روی استارتاپ ها. مثلا من الان کریر پث خودم رو اینجوری میبینم که من الان در حال حاضر دارم استارتاپ فاند میکنم و دارم کار میکنم و تو خودم میبینم که تا سالیان سال این کار رو بکنم، چون برای من خیلی از بچگی داشتم این کار رو میکردم، خیلی دنبال ریتایر شدن اینا نیستم. فکر کنم برای تو 90 سالگی هم اگه حالا اون جنبه خیلی بیزنسیشو نداشته باشه، ولی تو 90 سالگی هم دارم یه چیز درست میکنم. حالا شاید مثلا برای آخر گاوم شاید مثلا یه دستگاه درست کردم که اتوماتیک داره اون موقع هوش مصنوعیشو من انجام میدم برات. آره مثلا اسکن داره میکنه، مثلا ویتامین یونجه رو داره حساب میکنه از این کارا، ولی به هر حال پوله رو دوباره داری برمیگردی تو انترپرنورهای دیگه، میدونی. و از الان هم مثلا چشم رو چند تا استارتاپی که دوست دارم و دارم نگاهشون میکنم دارن رشد میکنه هست. و خب حالا یکی از دلایل خود اصلا هوش مصنوعی هم که میدونید سامان، اینی که تو خود گفتی اگه یه جدول 2 بعدی در نظرش بگیری و یه چارتی رو نگاه کنی که داره همینطوری میره جلو و تو میتونی اون رو پردیکت بکنی، تو اون رو میتونی پیش بینی کنی. اولین بحثی که همیشه وجود میاد بحث سهام و بورسه که اولین یوز کیس های هوش مصنوعی و این سیستم هایی که پردیکشن انالیسیس انجام میدن برای بورسه. چرا ما الان ثروتمندایی که خیلی پسیون یا اصلا کلا یه سری آدمایی که پسیو اینکام دارن به واسطه هوش مصنوعی داریم ما نمیبینیم یا نه هنوز نداریم؟ یعنی چرا هنوز مثلا نرم افزاری که تو بتونی پولشو بدی به سیستم و اون برات ترید کنه بخواد این کارا رو بکنه نداریم؟ ببین یه نوع مثلا تو ایران یه چیزی که وجود داره اینه که ببین بازارهایی که هر چقدر اون بازار استیبل تر باشه، عوامل تاثیرگذار توی خود اون بازارن. یعنی مثلا میگم ببین بورس، اینو درست میگی در مورد مثلا هوش مصنوعی، یکی از بیشترین کاربردهاش میاد سمت این که ما در واقع حوزه فایننس داشته باشیم. یعنی بزرگترین صنعت‌ها، یکیش فایننس، یکیش شرکت‌های های تک، یکیش کامیونیکیشن، که اینها هوش مصنوعی دارن استفاده میکنن. چیزی که وجود داره اینه که هرچی بازار استیبل تر باشه، پارامترهای تاثیرگذار تو اون بازار توی خود بازار. در مورد قضیه کشور ما چجوریه؟
ما خیلی عوامل دیگه‌ای داریم که روی این بازار تاثیر میذارن. یعنی امروز الان مثلا میگم من چند وقت پیش دیدم یه دونه آگهی اومده بود بابت در واقع یک نفری که بتونه با NLP سیستم بسازه و در واقع مثلا وب اسکرپینگ کنه، بیاد اخبار رو در بیاره و میزان تاثیر اخبار رو روی در واقع بازار بسنجه. یعنی اینجا تاثیر اون همون قضیه هوش مصنوعی است که میگیم دو بعدی است. خب هیچکی نمیتونه پیش بینی کنه، ولی اخبار تاثیر داره، مصاحبه تاثیر داره، نرخ ارز تاثیر داره، نرخ طلا تاثیر داره، خیلی عوامل دیگه ای میشه. شاید اتفاقی که باید بیفته این که هوش مصنوعی واقعا شناسایی کنه چی بیشتر از اینها تاثیر گذاره. اگر و ما همیشه میگیم دیگه در واقع توی سیستم مثلا قدیمی رباتیک میگفتیم که سنس داشته باشه، تینک کنه و در نهایت اکت داشته باشه. تو این حالت میگیم که خب اگر در واقع پیدا کردی دیدی این تاثیر گذاره و اینو پیداش کردی، الگوش هم شناسایی کردی، حالا باید چیکار کنی؟ آلارم بدی، باید استاپ کنی، باید جلوگیری کنی، سرمایه‌گذاری بفروشی. و این بازار هر چی شناورتر باشه خب اینو سخت‌تر می‌کنه که ما بخوایم این الگوها رو شناسایی کنیم. اما از این حالت کلا دلی بریم جلو و سرمایه‌گذاری کنیم، میشه همین که ممکنه خیلی از در واقع کسایی که دور و برمون هستن سرمایه‌شون رو از دست داده باشن. چون در نهایت این بازار به هیچ وجه قابل پیش بینی نیست، اما میشه رفت سمت این که یه مقدار قابل پیش بینی ترش کنیم. نمیگم کامل بازار میشه یه بازار روتین و مهم و بازار خوب، اما میشه بهبودش داد با استفاده از در واقع این تکنولوژی. این کار رو انجام بدیم فکر میکنم که برسه به جایی که با واقعا ظرف 5 سال آینده خیلی چیزا تو این بازار تغییر میکنه. یعنی تکنولوژی باعث میشه که ما روند تصمیم گیری اون تو خیلی از چیزا عوض بشه و چه بهتر که ما امروز کسی باشیم که داریم این کارا رو انجام میدیم. ما اون کسی نباشیم که صبر میکنیم همه اینا رفت شه بعد تازه بخوایم به تکنولوژی بپیوندیم. این اون چیزیه که من بهش در واقع اعتقاد دارم و میگم که امروز وقتشه که افراد مختلف بیان تو این حوزه یاد بگیرنش. با حرفت خیلی موافقم. یعنی اصلا لزوما هم معنیش این نیست که بخوای وارد این حوزه بشی، چون اول از همه همونطوری که گفتم یه نوع آشنایی با مغز خود انسان و اینکه اصلا روند تصمیم گیری چجوریه و پروسس تصمیم گیری چجوریه و واقعا هم همینطوریه. ببین یعنی تو واقعا میخوای تو خونت بین لباس قرمز و آبی انتخابم بکنی، داره همین اتفاق تو مغزت میفته، داره همون اتفاقایی که اگه بتونی بشینی به خودت فکر کنی بنویسی که چی باعث میشه که من بین الان لباس آبی و لباس قرمز رو بردارم، همونا رو بنویسی، همون خصوصیاتی که باعث شد من به دلیل اینکه امروز میخوام برم یه جایی همینا رو بنویسی، از توی میتونی یه هوش مصنوعی درست کنی. نکته‌ای که وجود داره اینه که هوش مصنوعی هنوز اعتماد بهش به اون قدری نیست که بخوای یه کار کامل رو بخوای بهش بدی و از انسان کاملا مجزاش بکنی. یعنی الان کمپانی پلانتیر که پیتر تیل درستش کرده و پیتر تیل هم فاوندر پیپله، یه کمپانی که تازه نسبتاً IPO شده و خب پیپل توی زمانی که درست شد خب اینا تقریباً سالی میلیون دلار بابت فراد که بقیه انجام میدادن رو سیستم پیپل اینا مجبور بودن پی کنن. یعنی شرکت همیشه شرکتی بود که داشت یه میزان خیلی زیادی ضرر بابت تقلبایی که رو سیستمش میشد انجام میدادن، پرداخت میکردن. و یه سیستم جدیدی که پیتر تیل فاوندر پیپل درست کرد، کمپانی جدیدی ثبت کرد به اسم پلانتیر، که این کمپانیه که به گاورمنت ها و به شرکت ها سرویس میده و یه سیستمیه که آمیخته هوش مصنوعی و انسان. یعنی هوش مصنوعی میاد سیستم رو مثلا فلگ میکنه، میاد میگه آقا من دارم یه سری پترن دارم، یه سری بیهیویر عجیب غریب دارم مشاهده میکنم، اونا رو فلگ میکنه. حالا سیستم‌های مالی که گورنمنت داره استفاده میکنه، کارهایی که مثلا شرکت‌ها دارن استفاده میکنن، تو کلان اون چیزایی که تو کلان داره اتفاق میفته، میاد بیهیویرهای عجیب غریب رو بررسی میکنه، فلگ میکنه و از اونجا به بعد همچنان ولی کار انسانه که بیاد این فلگ کرد اون اتفاقاتی که فلگ شده رو بیاد کانفرم بکنه. یعنی هنوز نمیخوان 100% به یه هوش مصنوعی یا حداقل اون لاست مایل رو میخوان بدن به انسان. میدونی یعنی الان شاید مثلا
بحثی هم که مثلا تو دنیای بلاک چین و اینا داریم که این میدلمن ها هنوز وجود دارن، مثلا هنوز میدلمن ایر بی ام بی وجود داره، هنوز میدلمن اوبر وجود داره، که حالا من خودم یه آرگومنتی همیشه دارم که حالا چون لزوما میتونی میدلمن رو برداری معنیش این نیست که باید میدلمن رو برداری. میدلمن ارزش افزوده داره این وسط و یوز کیس های دیگه میشه دید و اینه که همچنان نیاز به اون انسان هست، اون هنوز انسانه هست که تصمیم رو بگیره. این یه نکته دیگه هم که خیلی جالبه اینه که اتفاقات توی دنیای تکنولوژی با هم میفته، واسه همین کامپاوندش و این گروثش خیلی جذابه. یعنی الان تو داری میبینی توی یه حوزه‌ای داره این دیسنترالیزیشن و این بلاک چین داره انجام میشه، از اون ور کریپتوکارنسی و این ارزهای رمزگذاری شده داره میاد، از این ور هوش مصنوعی و پترن ریکگنیشن، و بعد اینا همه دارن به صورت موازی با هم رشد میکنن و وقتی کامپاوند اینا رو هم اتفاق میفته واقعا مغز آدم یعنی دیگه نمیتونی اصلا نمیتونی پیش بینی کنی که چه چیزی ممکنه به وجود بیاد. یعنی تو وقتی برداری مثلا هوش مصنوعی رو با بلاک چین مثلا قاطی بکنی بعد اصلا میگم باور نکردنی میشه. یعنی مثلا تو وقتی واقعا سیستم تسلا، ماشین تسلا رو میبینی که این هوش مصنوعی چطوری با چند تا سنسور داره کار میکنه، واقعا عجیبه. میدونی یعنی اصلا یه چیزی بود فرای این. یعنی مثلا ملت میگن که ما هنوز مثلا سال 2020 ماشین پرنده نداریم، ولی از یه طرف هم نگاه بکنی ببینی چی داریم، از ماشین پرنده خفن‌تر خواهیم داشت اتفاقا به زودی. میدونی ببین یه چیزی که وجود داره اینه که اون حالتی که ما میگیم که ما یه کاری رو هوش مصنوعی انجام بده و یه کاری رو انسان انجام بده، ما الان توی انقلاب صنعتی چهارمیم که مثلا الان توی کلا دنیا بحث دیجیتال ترانسفورمیشن، تحول دیجیتال و در واقع تکنولوژی‌های این حوزه زیاد داره صحبت میشه. یعنی میایم سمت مثلا سیمولیشن، AR، VR، بحث در واقع بلاک چین، بحث همین AI، از اونور مثلا 3D پرینتینگ، سایبر سکیوریتی، همه اینا تکنولوژی این حوزه. خیلی زودتر از اون که ما انتظارش رو داشته باشیم پیش بینی میکنن که انقلاب صنعتی پنجم اتفاق بیفته. انقلاب صنعتی پنجم میگن الگویی که توش وجود داره اینه که یعنی کلابریشن بین ماشین و انسان، چیزی که ما با همدیگه کاری انجام بدیم. این تصوری که راجع به هوش مصنوعی وجود داره که میگن خب هوش مصنوعی میاد که شغل‌ها رو از بین ببره، ولی واقعا اینجوری نیست. مگه یه زمانی که ماشین اومد اون کسی که داشت دورش که بیرون کارش از بین رفت رانندگی یاد گرفت. اینم همینه. ما اولا داریم بگیم که این چیزی که باید یاد بگیریم و استفادهش کنیم. و این حساسیتی که میگی، ببین یه وقتی این قضیه کاملا مالی و حساس میشه یا میره در واقع حتی قانونی میشه، بله ممکنه کلید آخرا رو یه انسان بزنه. اما بیا یه موضوع رو یه مقدار ساده ترش کنیم. من امروز یه مجری انبار دارم. این مجری انبار من یه دیمندی از بازار دریافت میکنم و من دارم با 3 تا ساپلایر هم کار میکنم برای این مجری انبارم. آیا اگر ما این سیستمی رو بسازیم که بتونه پیش بینی کنه دیمندمون رو و اگر نیاز به در واقع سفارش گذاری داشته باشیم، اینو نمیتونیم اجازهشو بدیم خود ماشین سفارش گذاریشو انجام بده؟ این میشه اون چیزی که ما میگیم که اولا خود هوش مصنوعی بتونه اکثر رو هم داشته باشه، الگوها رو شناسایی کرده، علت رو پیدا کرده و در نهایت اکثر رو هم بابتش داشته. بریم یه حوزه تولید رو نگاه کنیم. امروز یه محصولی داره تولید میشه، یه محصول فیزیکی داره تولید میشه، دستگاه پرس میاد امروز یه محصول داره تولید میشه، دستگاه پرس میاد یه چیزی رو پرس میکنه، یه ورق رو پرس میکنه. یه دوربین میتونه میزان پرس کردن، اندازه پرس کردن رو پیدا بکنه، اگر ایرادی داشته باشه شناسایی کنه. قبل از اینکه اون محصول بره توی مونتاژ، وسیله آماده بشه، سند بشه، برسه دست مشتری، با اون مشتری ناراضی باشه، ما همون ابتدا میتونیم شناساییش کنیم. حالا یه وقتش که پیداش میکنه، یه دونه آرم رباتیک میاد برش میداره میبره، یه وقتش که پیداش میکنه و به اون آدم اطلاع میده که این رو از چرخه خارج کن. در نهایت اینه که این شناسایی با این سرعت عمل توی ریل تایم توسط انسان امکان پذیر نیست. ما حداقل این تیکر رو میتونیم ببریم توی حوزه هوش مصنوعی و این کمک رو بهمون کنه توی تصمیم گیری. کم کم برسیم سمت این که حالا بریم سمت، شاید بعدا بریم سمت اون سوپر ای آی هایی که همه ازش ترس دارن. الان واقعا بحث اون نیست. ما توی الگوهای اولیه داریم باید از ای آی استفاده کنیم که کمک کنه فرآیندمون بهتر انجام بشه. یه
در موردی که چی کار میتونه انجام بده، یک چیزی داشتم، مستند داشتم میدیدم در مورد یه شرکتی بود به اسم ناتکو. این شرکت کارش در واقع تولید مواد غذایی بود، ولی نکته‌ای که وجود داشت این بود، فرض کن سس مایونز تولید میکرد، ولی سس مایونز که توش هیچ گونه مواد لبنی و در واقع مواد در واقع چیزی نیست، مثلا تخم مرغ هم نداره. میومد چه کار میکرد؟ میومد با استفاده از ماشین لرنینگ میومد انواع مواد مختلف رو میدید تست میکرد که چی و اگر با چی قاطی کنه چه طعمی میده، چه مزه‌ای میده و در نهایت چه تکسچری رو ایجاد میکنه. و با استفاده از این میومد یک دونه مثلا شیر تولید میکرد که هیچ لبنیات نبودش، کاملا گیاهی بود، نه اینکه شیر سویا باشه، مثلا توش کلم بود، چه می‌دونم نخود بود، چند تا چیز دیگه بود، اما مزه شیر میداد، طعم شیر میداد و در نهایت تکسچرش هم مثل شیر بود. میومد گوشت تولید میکرد، یعنی همبرگر باهاش درست میکردن مثل گوشت، ولی در واقع گوشت نبود. پس اگه ما در واقع یه همچین الگوها و محصولی که توی بازار داره عرضه میشه رو میبینیم، پس میشه باهاشون کاری رو کرد که انسان نمیتونه انجامش بده دیگه. ببین و اصلا خیلی از کمپانی‌های بزرگم مثل اوبر، مثل شاید حتی دیجیکالا، اینا از یا حتی ریحون، اصلا مثال ریحون رو که برات بزنم شاید بهتر باشه که توش ازش فرسن اکسپریانس دارم. تو کمپانی تو وقتی داری رشد میدی، چون هنوز نرسیدی که هوش مصنوعی رو تو کمپانیت استخدام بکنی به اصطلاح و ازش بهره بگیری، وقتشو نداری، تایمشو نداری، تو شروع میکنی از نیروی انسانی استفاده کردن، تو شروع میکنی از کلی انرژی مثلا نیروی ساپورت استفاده کردن. دیجیکالا الان از کلی احتمالاً آدم برای ساپورت و برای بخش مدیریت انباراش داره استفاده میکنه و به اصطلاح do the things that don't scale، کارهایی که اسکیل نمیکنن رو انجام میدن. منتهای مراتب خیلی از این شرکت ها یکی از بتاشون برای پرافتبل شدن و به سوددهی رسیدن کم کردن و کاست و بریدن یه سری هزینه‌های اضافی است با توجه به پیش‌بینی‌هایی که در آینده میکنن. من مثال اوبر حساب کتابش، یعنی اوبر انقدر اومد، الان اوبر خب هر کوارتر داره بیلیون واقعا رقم‌های عجیبی اینا دارن ضرر میدن که اندازه کل سرمایه، یعنی مثلا پول یه ماهی که اوبر خرج میکنه من فکر کنم اندازه کل پولیه که مثلا تو ایران همه با هم خرج میکنن. میدونی یعنی اصلا رقم‌های عجیب غریبیه و انقدر خرج میکنن تا بتونن مارکتو بگیرن و تا بتونن مثلا تو همه کشورها دامیننسی پیدا بکنن و بعد از این دامیننسی رو پیدا کردن حالا یهو میان کات میکنن، یهو میگن آقا دیگه از الان همه راننده هم دیگه سلف درایوینگ کاره و یهو عملا اون پولی که باید مثلا 60-70% شو مثلا باید 50% 40% هر چقدر باید میدادن به اون راننده دیگه نمیدن چون سلف درایوینگ کار شده و یهو همون روز عملا شرکت به سوددهی میرسه. یا مثلا توی ریحون ما تقریبا به خاطر اینکه رستوران‌ها هنوز اون بستر این که بتونن مثلا اوردرها رو به صورت آنلاین خودشون دریافت بکنن، چون اینترنت ندارن، چون تبلت ندارن، چون کامپیوتر ندارن، ما نیاز داشتیم که آدم هایر کنیم که به اینا دونه دونه زنگ بزنه واقعا. و خیلیایی که مثلا میان نظرهای کارشناسانه به ما میدن که ما چه کاری رو باید تو این ریحون میکردیم، چه کارا نباید تو ریحون نمیکردیم، ما نیاز به پول داشتیم برای اینکه 3-4 سال بتونیم هم مارکت رو بگیریم، هم بتونیم هزینه خیلی زیاد گزافی رو بدیم بابت کارهای دستی و انسان استخدام کردن، تا بعد از اینکه مارکت رو گرفتیم برامون بصرفه که تمام این رستوران‌ها رو بیایم اتوماسیون انجام بدیم و بعد کاست بکنیم تا به پرافتابیلیتی برسیم. یعنی تو روی این حساب تکنولوژی هم داری خیلی به حساب باز میکنی که خیلی از کارهایی که دست یه سری آدم داره انجام میشه که کارهایی که اصلا بهتر ماشین انجام بده، هم وقت انسان رو فری میکنی برای کارهای باحال‌تر و کریتیوتر و هم کاریه که انسان ممکنه توش خسته بشه و اشتباه بکنه. و به قول تو مثلا همین بحث کاستومر ساپورت، میدونی همین بحث صحبت با مشتری، آدم با آدم فرق میکنه، تمپر توش یه نکته‌ای وجود داره که تمپر هر کی ممکنه خیلی فرق کنه، که ممکنه زودتر شاکی بشه، قاطی بکنه، جواب مشتری رو بد بده، در صورتی که ما نمونه AI رو داریم که بر اساس نوع ریاکشن طرف مقابل جوابشون میده. اصلا یکی از دوستان نیما که یه بار اومد اینجا با هم پادکست داشتیم، اومدیم با هم پادکست ضبط بکنیم، نتونستیم اونقدر خندیدیم، نمیدونم چرا خندمون میگرفته بود.
اونا تو شرکت ایدا کار میکنن، یه اپلیکیشن ساپورت مشتری مثل چت بات میمونه، تو روش کلیک میکنی چت میاد بالا ولی جواب تو رو بات میده، باتی که تو نمیتونی متوجه بشی که انسانه یا نه. و اینا همه جذابیتایی که الان هوش مصنوعی داره به وجود میاره. ببین حتی این چیزی که گفتی الان میره سمت این که دارن در واقع مثلا میگم کشورهای بزرگ در رابطه با مثلا همین موضوع دارن قانون وضع میکنن. یعنی ما سمت این میریم که باید دیگه اگر در واقع یه چت باتی هست، ما باید به مشتری بگیم که این انسان نیست، مشتری رو اطلاع داشته باشه. یعنی کشورهای پیشرفته الان میان سمت این که الگو و در واقع چشمانداز حوزه هوش مصنوعی تعریف کنن. حتی کشوری نزدیک خودمون مثل امارات میاد در واقع الگو و در واقع چشمانداز برای خودش تعریف میکنه که چیکار میخواد تو این حوزه انجام، چه قانونی رو باید وضع کنه. بعد مطمئنا وقتی ما میبینیم که داره به یه همچین جایی میرسه، پس این موضوع کاربردیه و قابل استفاده است که بخواد داشته باشه. این موضوع که میگی که میتونه حدس بزنه، در واقع حس بکنه که طرف در واقع چه احساسی داره، الان مثلا حوزه منابع انسانی اومدن در واقع روی این کار کردن. استخدام کاملا با یک در واقع سیستم هوش مصنوعی انجام میشه. من الان روی تصویر شما میتونم بادی لنگویجش رو بشناسم، در واقع ریاکشن تو پیدا کنم، نوع پاسخت رو بشناسم، حتی میزان هوشت رو متوجه بشم، راستگویی یا دروغگویی تو متوجه بشم. همه اینها دیتایی که فقط روی تصویریه که من عملا دارم، ویدیویی که دارم انتقال میدم. این میشه اگر یه همچین حالتی باشه توی اسکیلی که میخواد انجام بشه، این چقدر کمک میکنه که یه کمپانی رشد زیادی داشته باشه. من اگه بخوام یه کمپانی باشم که کاستمر ساپورت دارم، اگه بخوام اینو تو کل کشور داشته باشم، شاید نیاز به 100 نفر نیرو دارم، در حالی که شاید هزینه 1 ماه اون 100 نفر رو بتونم یک سیستمی درست بکنم که حالا به اندازه 1000 نفر برام کار بکنه، توی اسکیله به درد بخوره. این اون تفاوت اصلی که ایجاد میکنه. اولش هزینهش زیاده، شکی این تکنولوژی هزینه داره. الان یه دستگاه کامپیوتر اگر بخوای تهیه بکنی هزینه وحشتناکی داره، ولی در نهایت فرقش اینه که توی بلند مدت یه دفعه این باینری رشد میکنه و پیشی میگیره، کمک میکنه که اون کسب و کار بهتر کار بکنه. آره دقیقاً و خب بحثه اخلاقیش هم زیاده. یعنی مثلا حالا توی همین گوگل که اونا هم دارن روی سلف درایوینگ کار دارن صحبت میکنن و دارن کار میکنن، یه قسمت داره که توی سری سوال اخلاقی میپرسی که واقعا برای انسان هم تصمیم گیری راجع به اون سوالا سخته. یعنی اینکه فرض کن تو یه ماشینی داری که داره توسط هوش مصنوعی داره اداره میشه و این ماشین تو وقتی داری باهاش حرکت میکنی به هر دلیلی ترمزای این ماشین نمیگیره و این هوش مصنوعی که داره اینو کنترل میکنه نیاز داره که تصمیم بگیره که وقتی داره رانندگی میکنه اگه از سمت چپ بره ممکنه بزنه به یه پیرزنه بمیره، اگه از سمت راست بره ممکنه بزنه به یه بچه خردسال بمیره. از نظر اخلاقی این هوش مصنوعی این دوتا آپشن رو بیشتر نداره، کدومو باید انتخاب کنه؟ یا ما یه انسان به سیستم میگیم در حالت اخلاقی اگه توی همچین شرایطی قرار گرفتی کدومو انتخاب میکنیم؟ یه چیزی که دوست دارم باهات راجعش صحبت بکنم سامان، اونم اینطوریه که وست ورد رو دیدی؟ صدات قطع شد. ارتباطمون رو با آقای سامان صادق‌زاده از تهران از دست دادیم. توجه شما رو به خبری که همکنون به دستم رسید جلب میکنم. کجا چی سامان؟ میشنوی؟ صدای منو میشنوی اصلا؟ من صدا رو ندارم. اصلا نداری نه؟ شاید هدفونت تموم شده باتریش. شاید هم منم. صبر کن. الان داری صدامو؟ الان دارم صداتو. چجوری پس فهمیدی من صداتو دارم؟ درست شد. میگم یه لحظه صدا رفت و چیز شد. بحث اخلاقی رو داشتی میگفتی، من تا اونجا شنیدم. بحث اخلاقی رو گفتم، یه سریش هم بیشترم گفتم بعدش. میگم وست ورد رو دیدی؟
آره. بگو بعد من بگم. ببین من میخواستم راجع به وست‌ورلد، خب من یکی از تیوی شوهای مورد علاقمه که نویسندش هم نولانه، داداش کریستوفر نولان، جاناتان نولان نوشتتش و اصلا مغز این آدما برای من عجیبه کلا. یعنی عملا این کارگردانا مثل کریستوفر نولان که بتمنو میسازن یا اینا تقریبا اینا هم یک نوع دانشمندن یا حداقل با دانشمندا خیلی کار میکنن و صحبت میکنن و آینده رو به تصویر میکشن. یعنی من به خاطر اینکه بخوام توان ایمیجینیشن داشتن آینده رو داشته باشم، مدل من مثلا نویسندگی جاناتان نولانه، مدل من مثلا دیدن کریستوفر نولانه که از آینده چه نظری دارم و چطوری اونو دارم به تصویر میکشم. و وست‌ورلد واقعا سوال برانگیزترین فیلمیه که سریالیه که من تو زندگی میدم و واقعا مغز انسان رو فرو میبره، که اینه که مرز بین انسان و ربات کی تموم میشه و واقعا چرا مهمه که به یه نفر بگی. اینو روی این حساب گفتم که تو دبی مثلا دارن میگن که تو داری با آدم صحبت میکنی یا با ربات صحبت میکنی. تا کی قراره این کارو بکنن؟ از کی دیگه مهم نیست که رباته یا انسانه؟ و به خاطر اینکه و توی این تیوی شو وست‌ورلد به همه این سوالا میپردازه، میدونی، یعنی دیگه واقعا و فیلم خیلی نتیجه گیری جالبی آخرش هم میکنه. یعنی ما یه جورایی با ساختن این ربات‌ها، اسپویل نمی‌کنم یعنی اینایی که دارم میگم اسپویل کردنش نیست، ولی تو آخرش با ساختن این ربات‌ها یه جورایی داری رو خودت تحقیق میکنی، چون میخوای غریزیات خودتو بشناسی، میخوای خودتو بفهمی و بعد میخوای اونا رو پروگرام بکنی و بعد چیزایی که دوست نداری راجع به خودتو توی اونا عوض بکنی یه جورایی، یا حتی از دیتا پوینت های خودت لورج بگیری یا آدما رو اذیت بکنی. یعنی اینا تمام اتفاقایی که داره تو دنیا میفته و به نظر من تاپیکی مثل تاپیک هوش مصنوعی تاپیکی نیست به اینکه علاقه‌مندان به هوش مصنوعی. میدونی این جزئی میدونی مثلا چه جوری ما مثلا توی مدرسه یک کتاب داریم تاریخ، یک کتاب هم به نظر من داشته باشیم آینده، میدونی، چون تو برای اینکه بفهمی آینده چه جوری باید انجام بشه باید تاریخ بخونی، ولی الان تصویر خیلی خیلی خوبی داریم از آینده، تصویر خیلی خیلی خوبی داریم، یعنی به واسطه همین کریستوفر نولان و این کارگردانا و این انیماتورایی که داریم به خوبی خوب تصویر به آینده رو به تصویر کشیدن. یعنی من داشتم میگفتم مثلا اون ملودی شیپ به زیبایی بیلیون سال دیگه‌ای که، یعنی اول از همه بیلیون سال قبلی که از بیگ بنگ تا الان شروع شده رو به تصویر کشیده و بیلیون سالی که قرار از الانی که ما هستیم برای کره زمین و کائنات چه اتفاقی بیفته رو به تصویر کشیده. به واسطه فیلم وست‌ورلد تو داری میبینی که هوش مصنوعی به کدوم سمتی داره میره، میدونی. یعنی به نظر من اگه کتاب تاریخ داریم باید کتاب آینده هم داشته باشیم. شاید کتاب آینده میشه نگاه کردن همین وست‌ورلد، نگاه کردن همین ملودی شیپ و بعد داشتن دیتا پوینت هایی مثل اینکه قدیم چه اتفاقی افتاد، در آینده چه اتفاقایی داره میفته، سرعت روند این تغییرات از زمانی که من اینا رو شروع کردم یاد گرفتم تا الان چقدر بوده، به من ذهنیت بهتری میده برای اینکه بتونم برای خودم، برای کریرم و برای آینده برنامه‌ریزی بکنم. پس به نظر من این تاپیکی نیست که بگیم علاقه‌مندان به هوش مصنوعی. این چیزی که الان همه باید راجعش صحبت کنن، راجعش گوش کنن، راجعش یاد بگیرن، میدونی. و به نظر من از جداسازی این تاپیک ها خیلی بدم میاد، متنفرم، میدونی. یعنی میگم من هر بار گفتم این به واسطه استارتاپ به علاقه حالا تکنولوژی و اینا من دیدم به دنیا و زندگی کردن اصلا باز شد. ببین جالبه الان دارم مثلا داشتن این یاد گرفتن هوش مصنوعی و میان هم سطح این قرار میدن که یه روزی یک نفر اینترنت یاد گرفته. یعنی تا این حد اهمیت داره. اگه در نظر بگیریم مثلا 15 سال پیش بازاریابی دیجیتال به اندازه‌ای که الان داره کار میکنه نبود. همون موقع تو بازاریابی ممکن بود در واقع کمپین داشته باشیم، بیلبورد داشته باشیم، در نهایت حالا فوقش ایمیل داشته باشیم بخواد کار کنیم، تلویزیون داشته باشیم، ولی رسید به جایی که نیازمند این شد که ما دانش فضای دیجیتال رو یاد بگیریم و از اون به بعد رفتارهای خود ما هم تغییر کرد. یعنی من امروز رفتار من با رفتار 10 سال پیشم فرق میکنه.
اپلیکیشن هایی که دارم کار میکنم، چیزایی که دارم کار میکنم. مثلا الان دارم روی فرض کن این الگوی سکند برین دارن کار میکنن که تو چجوری میتونی یک در واقع همراهی از در واقع فضای دیجیتال داشته باشی در مورد اینکه چیزایی که یاد میگیره اونجا هم ذخیره بکنی و بتونه کمک کنه بهت که بتونی یادآوریشون کنی. بتونی اینو با اپلیکیشن مختلف مثلا بری تو نوشن انجامش بدی، این سکند برین رو ایجاد کنی که بهت کمک بکنه. یعنی یه جورایی این تفاوت هوش مصنوعی تکنولوژی باعث شده که من رفتار منم تو این حوزه تغییر بکنه و برسه به جایی که واقعا من بتونم بهتر از قبلم عمل بکنم. با کمک این موضوع بتونم متفاوت باشم، یه کاری انجام بدم که قبلا انجام نمیدادم. این چیزی میشه که ارزشمنده برای ما که بخوایم این کار انجام بدیم. ببین و فکر میکنم که حالا یه ایده ترسناک میگن که خب هوش مصنوعی آخرین اختراع بشر هوش مصنوعی خواهد بود و وقتی الان مثلا داریم راجع به وستفورد صحبت میکنیم یه جایی شاید به همین بخوایم برسیم، این که بگیم که خب یه جایی ممکنه هوش مصنوعی از ما دیگه جلو بزنه. اما الان وقتی داری در مورد مثلا کارهای نولان صحبت میکنی ما داریم میگیم که ما چیزی که میتونیم به وجود بیاریم به اندازه تصوراتمونه و این تصوره میتونه به جایی برسه که واقعا مشخص کنه. من یه هفته پیش صحبت راجع به این بود که با خانمم داشتم صحبت می‌کردم راجع به کتاب، بحث کتاب‌های ژول ورن بود. تیم چجوری اون زمان داشت به این فکر می‌کرد که این اتفاق میفته. این مثلا نمیدونم سفر به ماه بود فکر می‌کنم، نمیدونم سفر به چیز بود اقیانوس بود. چجوری این اتفاق یعنی به این تصور آدم چقدر بیزور و بعدش داره اتفاق میفته و این قضیه هم همین. ما بعداً در نهایت میتونیم بریم الان در واقع میتونیم ربات‌های در واقع شبیه سازی مثل انسان داشته باشیم که عکسش هم مثل اون باشه. هنوز تحت کنترل ماست و من واقعا فکر نمی‌کنم برسیم به اونجا که بگیم کلاً این موضوع در واقع دست ربات‌هاست و انسانیت از بین میره و اینها. واقعا تصورم نسبت بهش این نیست، چون خیلی در واقع چیزهای مختلفی وجود داره که از این موضوع جلوگیری کنه. اما به نظر من اگر امروز کسی نره به سمت این که از این تکنولوژی یاد بگیره مثل کسی که اینترنت یاد نگرفته. دو سال پیش این رئیس هیئت مدیره نوکیا اومد یه مصاحبه‌ای رو انجام داد، گفت تمام کسایی که توی شرکت نوکیا هستن حتی خود من باید دانش یادگیری ماشین بلد باشم، باید برم ماشین لرنینگ بلد باشم. یعنی میرسه به جایی که کاملا روتین هر کسی که داره کار میکنه امروز باید اینو بلد باشه. یک در حد زبان انگلیسی اهمیت داره که بلد باشه. زبان ماشینیه که بخوای باهاش صحبت بکنی، زبان وسیله‌ای هستش که بخواد باهاش کار بکنی. و وقتی ما این دانش رو میایم تو این سطح گستردش میکنیم، این یه نفری که مثلا فنیه، یه نفری که به اون فرآیند مسلطه، اون نفری که میتونه بگه که چی توی اون فرآیند باید تغییر کنه، چی باعث میشه بهتر شه، محدودیتاش چیه. وگرنه من به عنوان یک نگاه از بالا به پایین شاید تشخیص ندم واقعا تو اون فرآیند چه اتفاقی میفته، چی بهتره که تغییر کنه. ولی گسترش دانش باعث این میشه که اون طرف احساس کنه که خب منم میتونم این تغییر رو بدم و حتی بریم به سراغ این که به این فکر کنیم که بچه‌هامون اگر میخوان در واقع در آینده محیط کار بچه‌هامون چجوریه، شاید 30 سال دیگه محیط کار چه شکلیه، 20 سال دیگه چه شکلیه، اونا باید چه دانشی رو بلد باشن که اون موقع نیازمندش باشن. به نظر من مهمترین چیزش اینه که الان برن سراغ این که هوش مصنوعی و یادگیری ماشینی رو یاد بگیرن و بتونن ازش استفاده بکنن. آره الان اسمش یکم ترسناکه هوش مصنوعی، بعدش دیگه واقعا یه چیز درسیه. واقعا با حرفت کاملا موافقم و به نظر من یکی از زیباییایی که میتونه اتفاق بیفته، من که اولا کاملا باید موافقم، اصلا چیز ترسناک نیست، خیلی چیز زیباییه. اون تصویر عجیب غریبی که ربات ها میان انسان ها رو میکشن میتونه باشه، ولی حداقل برای یه 100 سال 200-300 سالی کار داری، به من و تو فعلا نمیرسه و تا اون زمان هم مطمئنیم که یه همزیستی خیلی زیبایی میتونه انجام بشه. چون هنوز یه سری بحثا مثلا راجع به هوش مصنوعی و اینا، مثلا بحث کریتیویتی و اینستینکت و اینا هست که اونم ماها نه به خاطر اینکه کامپیوتر نمیتونه بکنه، به خاطر اینکه ما هنوز درک درستی ازش نداریم که تو بدن انسان چجوری این اتفاقا میفته که بخوایم اونو کد کنیم به یه سیستم. من فکر میکنم یکی از زیباترین یوز کیس های هوش مصنوعی، یعنی قبل از اینکه هوش مصنوعی
بخواد ما رو به عنوان انسان نابود بکنه، ریپلیس کردن هوش مصنوعی با گاورمنت هاست. یعنی تصمیمایی که گاورمنت، یعنی به نظر من یک گاورمنت کاملا باید توسط ماشین داره بشه. یک گاورمنت میتونه سیستم جاستیفیکیشن و سیستم عدالت رو برقرار بکنه، حالا با هوش مصنوعی و با بلاکچین و ایتریوم اسمارت کانترکت. یعنی تو وقتی که هوش مصنوعی میتونه میاد، هوش مصنوعی تو میاد یه تصمیمی رو میگیره، میاد یه پیمنتی رو انجام میده، اسمارت کانترکت بتونه سلف اکزیکیوت پیمنت رو انجام بده. میدونی واسه همین گفتم پرالل وقتی به صورت موازی این تکنولوژی با هم داره اتفاق میفته، کامبینیشنش و کامپاوند افکتش خیلی جالب و خیلی زیباتره. این اتفاق خیلی جذابی میفته. من به نظرم یکی از اولین زیباترینش سیستم ترانسپورتیشنه. خب افیشنسی مصرف سوخت، یعنی اصلا کلا افیشنت کردن انرژیه. یعنی من فکر میکنم ما انسان اگه یک کم دیگه بیشتر بجنبیم، سریعتر بجنبیم، خیلی سریع مشکلات بزرگ مثل لایه اوزون و بحث‌های جوی رو میتونیم خیلی سریع حل بکنیم. ببین یعنی واقعا سولوشن تو همیناست. یعنی اگه میخوای نسبت به زندگی اکسایتد باشی، باید این چیزها رو یاد بگیری، بعد بری مشکل آلودگی رو حل بکنی، میدونی مشکل انرژی رو حل بکنی، مشکل ترانسپورتیشن رو حل بکنی، مشکلات بزرگ زندگی رو حل بکنی. این کاری که ایلان ماسک داره میکنه و یواش یواش وقتی میری تو مغز ایلان ماسک، یعنی ما داریم میگیم که ایلان ماسک چه ذهن عجیب غریبی داره، چه کارهای عجیب غریبی داره میکنه و اینا، ولی یکم که خودت هم میری تو بحر قضیه میبینی از نظر ایلان ماسک ماها موجودات عجیب غریب تری هستیم، چون خیلی آشکاره که الان باید به مشکلاتی مثل از این که از کره زمین خارج بشی، باید آب و هوا رو درست بکنی، باید مشکل انرژی رو حل بکنی، باید سریعتر بحث باتری و انرژی رو حل بکنی. یعنی از نظر ایلان ماسک ما خیلی شوتیم که اصلا نمیدونیم چی کار داریم میکنیم. خیلی آشکاره که الان تو این فرصت به اصطلاح ری رو تو دنیا پیدا کردی، یه سری اتفاقات عجیب غریبی افتاده که ما الان میتونیم لایف رو تجربه کنیم. ما به عنوان یه سری موجوداتی به وجود اومدیم که به شکل خیلی عجیبی تونستیم برای اولین بار زندگی رو ابزرو کنیم و تجربه بکنیم و برای این که بتونیم اینو نگرش داریم هیچ تلاش و کوششی نمی کنیم و هی نگاه میکنیم، فکر میکنیم یه پترنیه که آدما میان آدما میرن، مثلا زندگی همینه. نه نیست. میدونی زندگی خیلی راحت میتونه نابود بشه. احتمال اینکه دوباره زندگی 60-70% لایف با خوردن استروید دوباره به کره زمین نابود بشه برای اتفاقی که برای عصر دایناسور افتاد اتفاق بیفته خیلی زیاده. دلیلی که ایلان ماسک داره سعی میکنه سریعتر توی مارزی بیسی برای اسپیشیز انسان‌ها درست بکنه اینه که این اتفاق عملاً میتونه خیلی دوباره بیفته و میگم اینی که این کارا رو نمی‌کنی خیلی عجیب تره. یعنی اینی که بخوای نگاه کنی بگی یه سری آدم‌ها دیگه خیلی نردن و اون کارا رو دارن میکنن، به نظر من کاملا برعکسشه. یعنی اینی که تو زندگی تو داری اینطوری ویست میکنی و قدردان این که چقدر این اتفاقی که زندگی به تو داده شده و قدردان این نیستی و هی نگاه میکنی میگی زندگی همینه، 100 سال آدم ها اومدن ما هم رفتنی هستیم. نه آقا چرا؟ میتونی این کاراتو بکن، میتونی کارهای خیلی زیبایی رو میتونی انجام بدی و به نظر من گاورمنت ها خیلی میک سنس میکنن که توسط ماشین داره بشن یا هایبرید انسان و ماشین. حداقل سیستم عدالت و دادگاه و واقعا باید نتورک ایتریوم انجام بده. میدونی خیلی این چیزها رو میتونی به سیستم چرد. یعنی واقعا یعنی آینده به نظر من خیلی زیباست. میتونی تایم خیلی زیادی از کارهای اضافه کاری که ما تو ببین تو روز من و تو در حال خوردن و پول در آوردن برای اجاره و چه جوری ملت میگن زندگی زیباست. میدونی زندگی زیبا هست یعنی الانم باحاله، ولی بخوای واقعا نگاه بکنی اگه تایممون رو آزاد بتونیم بکنیم توسط ماشین و ولث هم جنریت بکنیم خب خیلی باحال‌تره. که دومیش باید باشه، البته اگه دومیش نباشه نمیشه. ولی ببین نه خب ببین خب ولث جنریت میشه. تو با اضافه کردن تایم به زندگی آدم‌ها میتونی ولث جنریت بکنی چون ریسورس منزه کافی هست. بعد اکسترکت کردن انرژی از استروید، میدونی مثلا خب یکی از بحث‌های دیگه هم اینطوریه که بعد از اینکه ما بتونیم، یعنی فقط دلیل رفتن مثلا اسپیس ایکس از فضا خارج شدن جو و درست کردن راکتایی که بتونه دوباره به کره زمین برگرده فقط نیست که بریم و دوباره بیایم هزینه رو کم بکنیم. یه دلیلش اینه که ما بتونیم بریم مینرالز از کرات دیگر اکسترکت بکنیم برگردونیم به کره زمین که احتمالاً شاید هزاران برابر انرژی که توش هست بیشتر از چیزی که ما رو کره زمین میتونیم پیدا بکنیم.
کلا این قضیه این که ما مثلا در مورد زمان داریم صحبت میکنیم، میگیم ما این ماشین یا در واقع حالا هوش مصنوعی میتونه کمک کنه که ما از زمانی که داریم بهتر استفاده کنیم. عملا میتونم بگم که هوش مصنوعی میتونه کمک کنه ما از هر چیزی که داریم بهتر استفاده کنیم. یعنی الان مثلا میریم توی بحث مثلا کشاورزی، میبینیم که ما با استفاده از این قضیه که پارالل در واقع تکنولوژی پیش میره، این IoT داره کیفیت خاک، هوا، شرایط رو میسنجه، داره دوربین وضعیت در واقع گیاها رو میسنجه. همه اینها برای در نهایت برای چیه؟ برای اینکه ما اگر قبلا 10 واحد کالا برداشت می‌کردیم، الان 15 واحد کالای با کیفیت برداشت بکنیم. یعنی ما از یک منبع ثابتی که داشتیم خروجی بهتر بگیریم، ما از زمانمون خروجی بهتر بگیریم. هر چیزی که داره اینا همش کمک میکنه که این اتفاق بیفته. و اگر همونطور که یه زمانی مثلا حالا بحث کشاورزی شد، مثلا اصلاح مثلا روش‌های آبیاری صورت گرفت، چرا؟ برای اینکه بهبود پیدا کنه، هم منابع کمتر مصرف شه، هم در نهایتون فعالیت بهتر انجام بشه. یا الان مثلا ما یه کاری که داریم انجام میدیم، حالا اومدیم یه حوزه‌ای رو داریم کار میکنیم که یه مجموعه مثلا پادکست درست داریم میکنیم به نام تحول هوشمند. کار اینه که بیایم راجع به کاربرد هوش مصنوعی توی صنعت‌های مختلف صحبت بکنیم. بگیم که اگر امروز قراره مثلا در مورد رسانه صحبت کنیم، هوش مصنوعی میتونه چه کمکی به این رسانه کنه. این فقط به خاطر این نیست که بگیم وضعیت الان چیه، دلیل اصلیش به خاطر این که اون چیزی که داریم میگیم که میگیم نولان این رو فکر میکنه و شاید کل زندگی به سمت اون میره. ما اگر بیایم در مورد آینده این صحبت کنیم، بگیم چی ممکنه با هوش مصنوعی تغییر کنه، مطمئنا افراد زیادی میان بهش فکر میکنن، شرکت‌های زیادی میان بهش فکر میکنن و به نظر من باعث میشه که اون نسل بعدی که میخوایم در مورد استارتاپ ها وارد بشن، اون کسایی که الان ریسک کردن براشون سخته، میتونه راهو بهشون نشون بده که به کدوم برن، چی رو باید یاد بگیرن که بخوان توی این موضوع پیشرفت کنن. این اون نقطه‌ایه که واقعا جذابه و میرسه به جایی که میگم من بگم که امروز در واقع این 1 سال، این 2 سال، این 3 سال این فعالیت رو انجام دادم و در نهایت این نقش رو توی این صنعت گذاشتم که یه ذهنیت تغییر کرده. در مورد آینده داریم صحبت میکنیم و در مورد روش‌های ساختن آینده داریم صحبت میکنیم. اینکه آینده‌ای که ما داریم در واقع به گذشته نگاه میکنیم، میخوایم آینده رو بسازیم، در واقع همینه. مثلا دلیل بودن ما انسان‌ها چیز دیگه غیر از این نیست. ما به وجود نیومدیم که صبح بریم تا 10 شب تا 8 شب کاری انجام دوباره برگردیم کنیم، دوباره فردا صبح بریم. این زندگی کردن نیست. زندگی اینه که از اون تایمی که در اختیارمونه، هر چند سالی که در اختیارمونه خروجی بهتری بگیریم و تکنولوژی‌ها و استفاده از اون کمک میکنه که واقعا این اتفاق بیفته. اینجاست که قضیه رو جذاب میکنه، هم برای خودمون به لحاظ شخصی، به لحاظ در واقع روحی این موضوع رو در واقع جذاب‌تر میکنه، هم در نهایت شاید به درد کسای دیگه‌ای بخوریم که بخوان توی این حوزه کار بکنن و فعالیت بکنن. آره اصلا خیلی چیزای ساده واقعا. همین الان تو خونت هم میتونی اپتیمایز کردن نوری که به گلات میتابه، اپتیمایز کردن آبشون. همین الان رو لپتاپ‌های مثلا من الان روی این مک بیگ سر آپدیت جدید مک مثلا روی باتری میزنم، نگاه میکنه سایکل شارژ شدن باتری منو نگاه میکنه همش که یا من میزنم تو شارژ و شروع میکنه یه جاهایی باتری رو شارژ نکردن که بتونه زمان عمر باتری منو بیشتر بکنه. پس یعنی و اینو تو حالا یواش یواش بسش بده توی دنیایی که الان داریم. یعنی ما چقدر میتونیم چیزایی که الان داریم رو افیشنت تر بکنیم، چقدر میتونیم به مثلا الان سیستم واقعا مثلا ماشین خب الان خیلی اینفیشنته، یعنی که یک نفر توی ماشین یه فضای گنده‌ای رو میگیره و اون حجم از بنزینی که برای جابجایی یک نفر داره میگیره. خب ما اینا رو اگه بتونیم خیلی اپتیمایز بکنیم و اپتیموم بکنیم، خب واقعا دنیای زیباتر و قشنگتری در آینده هست. نکتهش اینه که تو میتونی اون آدمی باشی، یعنی اگر انقدر از آینده، اونایی که حالا منظورم اینه که اونایی که از آینده هم اینقدر میترسن، خب اگه اینقدر میترسی تو میتونی شیپش کنی، میتونی بری توش نظرتو بگی، میتونی بری. اگه مثلا میترسی که سیستم ترانسپورتیشن اونطوری باشه، اگه میترسی که انسان‌ها اینطوری بشن، از کی انتظار داری؟ تو ویش میکنی که ما انسان‌ها اون سمتی نریم. میتونی بری یاد بگیری و تو هم میتونی جزء کسایی باشی که آینده رو شیپ میکنی. تو هم میتونی بری جزء کسایی باشی که نظر میدی و تاثیر داری روی اینکه آب اوشنا
و میتونی. ببین جالبش هم اینه که تو دنیایی هستیم که تو یک نفره 2 نفره، یعنی از تو یه حرکتی بزنه میتونی بری تاثیر بذاری روی اوشن، مثلا کلین اپ کردن سیستم اوشن، روی تمیز کردن مثلا آسمون. خیلی کارا تو به عنوان یک نفر آدم میتونی بکنی. اگر اینقدر از آینده غر میزنی و نظر داری و ترس داری، میتونی جزوش باشی. چیزو بحث اقیانوس رو گفتی، داشتم دیروز راجع به در واقع این حوزه داشتم تحقیق می‌کردم. اومده بودم با استفاده از همون ترکیب تکنولوژی، با استفاده از 3D پرینترها، رباتیک و هوش مصنوعی، ماهی‌هایی رو درست کردن، ماهی‌های رباتیکی که دقیقاً شکل همون گونه ماهی‌ان. این رو توی در واقع اقیانوس‌ها و دریاها در واقع گذاشته بودن برای اینکه دیتا جمع بکنه، همراه با اون دسته ماهی حرکت کنه و دیتا جمع بکنه. و در نظر که ما امروز میدونیم که یک فیلم یا یک عکس میتونه به ما هزاران دسته اطلاعات بده، بیشتر از در واقع یک پایگاه داده‌ای که ما در واقع خیلی بهش مینازیم. یه عکس میتونه به ما دیتا بده و همه اینها میره به سمت اینکه در نهایت ما انسان زندگی بهتری داشته باشه. به این نگاه نکنیم که قرار هوش مصنوعی بیاد ما رو از بین ببره. فعلا داره کمک میکنه که ما واقعا زندگی بهتری داشته باشیم. این زندگی بهتر شامل این میشه که ما بهتر زندگی کنیم، بهتر کار کنیم، بهتر بتونیم فروش داشته باشیم، بهتر بتونیم بازاریابی داشته باشیم، بهتر تولید کنیم. این اون چیزیه که واقعا استفاده ازش الان الزامیه که ما از این تکنولوژی استفاده کنیم. چیزایی که خودمون خیلی سختمون بوده انجام دادن. مثلا میگم ما توی بازاریابی، توی مثلا تحلیل رفتار مصرف کننده، یه قسمتایی ما میرسیم سمت اینکه میایم مثلا رفتار مصرف کننده رو به لحاظ خصوصیات روانشناسی میسنجیم. این موضوع عملاً امکان پذیر نیست. تنها راهش اینه که ما فوکس گروپ تشکیل بدیم، یه دونه مدیریتور بشینه شروع کنه باهاشون صحبت کرد. حالا من که 100,000 تا مشتری دارم، چند تا فوکس گروپ مگه میتونم داشته باشم؟ ولی الان میره به سمت اینکه هوش مصنوعی از روی رفتار طرف، از روی خروجی کار طرف میرسه به اینکه چی توی ذهنش بوده که این کارو کرده. اینا چیزایی که واقعا انسان نمیتونه انجامش بده. اما تکنولوژی و حوزه هوش مصنوعی، یادگیری ماشینی و یادگیری عمیق هم کمک میکنه که ما بهتر فعالیتمون رو انجام بدیم، بازارمون رو بهتر بشناسیم، محصولی تولید کنیم که واقعا به درد اون بازار میخوره و در نهایت مطمئنا اگه این اتفاق بیفته هم ما سودش رو بردیم، هم در نهایت مشتریمون رضایت بیشتری داشته وقتی کالایی که پرسونالایزه و برای خودش ساخته شده رو به دست آورده. یه مثال دیگه بزنم توی همین حوزه بازاریابی. اصلا تصور کن امروز داریم توی یک مسیری حرکت میکنی و از قضا شما مثلا هفته پیش یک پیراهن خرید، یک شلوار خرید. ممکنه امروز از جلوی یک از فروشگاه‌هایی که ازش خرید میکنی رد شه، اون فروشگاه با استفاده از دوربین‌هاش تشخیصت بده و بیاد یک پروموشن پرسونالایز شده برای خودت بفرسته. یعنی بگه تو که هفته پیش شلوار مشکی خریدی، سایز کفشت هم مثلا 45، الان من یک کفش 45 رنگ مشکی دارم که به شلوارت میخوره و در نهایت 5% تخفیف داره. این پروموشنی میشه که تاثیرگذاره. یعنی ما موبایل مارکتینگ، پروموشن، بحثه در واقع AI، کامپیوتر ویژن همه رو ترکیب کردیم و خروجی میشه چی؟ مشتری مطمئنا راضیه که این کالا رو خریده، بودجه بازاریابی ما بهتر خرج شده و در نهایت اون فروشگاه هم فروشش رو انجام داده. وقتی که همچین کار بزرگی میشه باشه انجام داد، چرا ما باید بریم هنوز همون کارا رو همون شیوه قدیمی انجام بدیم؟ و سامان روند تکامل هم همینه. یعنی اون دسته از افرادی که مثلا میان میگن انسان ها اومدن کره زمین رو دارن خراب میکنن و اینا، اولا که خب ما واقعا مخلوق عجیب غریب جالبی هستیم طی قرنها و سالها اِوولوشن و الان این افیشنتیم، الان این افیشنتلی داریم سوخت مصرف میکنیم، داریم خراب میکنیم کره زمینو. ولی مثل هر بیزنسی که همون مثال اولی که زدم، اولش این افیشنته تا یواش یواش افیشنسیشو ببره بالا و بعد یواش یواش مرج میشیم. یعنی باید مرج بشیم با آلردی از نظر فلسفی ما توی این دنیا، ما پارتی از این دنیاییم، ما اضافهش که نیستیم. یعنی اینی که مثلا میگن انسان ها به وجود اومدن، ما هم از همین کره، ما هم از تو همین دنیا و از دل همین دنیا اومدیم بیرون، از کره دیگه که نیومدیم کره زمین. ولی یواش یواش باید سیستم افیشنسیمون رو ببریم بالاتر، مثل هر موجودی که اولش این افیشنته
تا یاد میگیره. ما خیلی اول بازیم آخه، یعنی مثلا ما که الان راجع به هوش مصنوعی، تازه هوش مصنوعی یه چیزی که الان مثلا تازه هات ترنده، مثلا بعدن تو آینده نگاه میکنم میگن اینا آجی تازه مثلا داشتن تازه مثلا فیگور اوت میکردن مثلا این چجوری باید باشه. چیه دقیقاً جمله‌ای که داروین میگه همینه دیگه، میگه اون قوی ترین موجودات، و شاید در واقع عیناً جمله‌شو یادم نیست ولی میگه که مثلا قوی ترین موجودات نیستن که زنده میمونن، اونهایی که بیشتر بتونن خودشون رو تطبیق بدن با محیط زنده میمونن. ما هم داریم همینو میگیم بازار داره تغییر میکنه، شرایط داره عوض شده، تکنولوژی داره عوض شده، ما هم باید خودمون رو با این مسائل تطبیق بدیم. اگر بتونیم این کار رو انجام بدیم ما هم میتونیم توی این بازار زنده بمونیم، چه توی اسکیل یه ارگانایزیشن، چه توی اسکیل یه دونه میدل سایز بیزنس، چه توی اسکیل یه دونه استارتاپ. اگه میخوای توی این حوزه باشی باید با این بازار تطبیق پیدا کنی که بتونی برسی به اینجا که بعداً اگه برگشتی به الان نگاه کردی نگی که خب من مسیر رو اشتباه رفتم. و این الان همونجایی که میگی هایپ کاملا، ببین یعنی مثلا مؤسسه گارتنر میاد پیش بینی میکنه هر سال تکنولوژی‌ها رو، هوش مصنوعی پارسال مهمترین تکنولوژی حوزه بازاریابی شناخته شد، امسال با سرعت وارد مرحله در واقع استفاده عملی شد، اونجایی که ما نقاط ضعف و قوتش رو پیدا میکنیم و ظرف 5 سال آینده میرسه به اینکه کاملا روتین توی همه جا داره استفاده میشه. و این نکته‌ای که هوش مصنوعی داره این که مثلا توی ما هایپ در واقع دیجیتال مارکتینگ، ما کانورسیشنال مارکتینگ رو داریم، یعنی بازاریابی مکالمه‌ای داریم، همین که ما بتونیم استفاده کنیم از این تکنولوژی‌ها که مثلا فروش تلفنی داشته باشیم، مکالمه بهتر با مشتری داشته، باز پیشبرنده اون هوش مصنوعیه. ما ریال تایم مارکتینگ می‌خوایم داشته باشیم، باز پیشبرنده‌اش هوش مصنوعیه. ما ویژوال سرچ می‌خوایم داشته باشیم، باز پیشبرنده‌اش هوش مصنوعیه. ما می‌خوایم کاستمر جرنی اپتیمایزیشن داشته باشیم، باز پیشبرنده‌اش هوش مصنوعیه. یعنی یه تکنولوژی که میگم در سطح اینکه یه روزی لازم بوده ما اینترنت یاد بگیریم، الان لازمه که اینو یاد بگیریم و ازش بخوایم استفاده بکنیم. آره درسته، خیلی حرفتو قبول دارم. شما تو ایران چی کار دارین میکنین که یعنی دارین الان آموزش دارین میدین، دارین چی کار دارین میکنین؟ ببین ما الان، حالا من به شخصه الان در واقع توی 3 سطح مختلف دارم این کار رو انجام میدم. یه لایه میشه این که کلا توی این برنامه هستیم که حالا احتمالاً تا پایان سال تموم بشه و شروع بشه کارش، این که دوره‌ای رو در بیاریم که این دوره یک دوره بلند مدت در سطح مثلا این دوره 150 ساعته است که شخص بتونه بیاد توش یاد بگیره هوش مصنوعی و کاربردهاشو یاد بگیره، کاربرداشو توی انواع در واقع بخش‌های بازاریابی یاد بگیره و بتونه بره. خروجی اون میشه این که شاید یه استارتاپ تولید ایجاد کنه، بتونه کار شرکت خودش رو بهبود بده، بتونه این کار انجام. این لایه میشه لایه‌ای که ما برای مدیران بازاریابی داریم تعیین کنیم. یه لایه بالاترش میایم همین بحث هوش مصنوعی و میایم راجع به هوش مصنوعی کاربردهاش توی حوزه کسب و کار میگیم. مثلا میایم در مورد تحول دیجیتال صحبت میکنیم، میایم بعد از تحول دیجیتال راجع به AI ترانسفورمیشن صحبت میکنیم، تحول هوش مصنوعی صحبت میکنیم که بعدش باید چه. یعنی یه مدیر سازمان بدونه چه استراتژی باید، چه سیاستی پیش بگیره که اینو استفاده کنه. لایه اولش میشه مثل الان دوره‌ای که گفتم مثلا AI این پرفورمنس مارکتینگ که همین الان توی دیجیتال داره برگزار میشه، اونجا ما در واقع میایم کاملا کاربردی اینو یاد بگیریم. یعنی میایم فرضاً توی زبان پایتون میایم مدل سازی، استفاده ازش، دیتا گرفتن، API ها، جمع آوری، تصمیم گیری، همه اونها رو میایم پیاده سازی. یعنی کاملا 3 سطح رو داریم پوشش میدیم. این برای یک نفری که بخواد در واقع بخواد تو این حوزه چه بدونه چیکار باید بکنه میتونه ازش استفاده کنه. اگه این نفری بخواد واقعا اجرایی هم انجامش بده میتونه از این در واقع آموزش‌ها استفاده کنه. و واقعا کاری که تو این سطح تو ایران تا حالا به این شکل و در واقع به این گستردگی توی حوزه هوش مصنوعی و توی حوزه دیتا انجام نشده. فکر میکنم که دوره‌ای در واقع مفیدی بشه. جمع‌بندی اونم میبریم توی حالا برنامه‌ها، وبینارها، پادکست‌ها، چیزای دیگه‌ای که داریم برای اینکه باز هم کاربردهای مختلفش رو بگیم که افراد آشنا بشن و بخوان انتخاب کنن که بیان از این حوزه استفاده بکنن. عالی عالی، خیلی خوب، عالی. سامان دمت گرم، خیلی حال کردم با صحبت کردم. به نظر من هوش مصنوعی تنها چیزی که ما شاید راجعش صحبت نکردیم هوش مصنوعی بود، چون واقعا انقدر بحث بزرگیه که ما فقط داشتیم یه جورایی توضیح میدادیم که اونقدر که فکر میکنی ترسناک نیست، خیلی هم باحال، ول بده بیا.
و میدونم که شما هم دارین آموزش میدین توی ایران این کارا رو و خب خیلی هم پرکتیکاله. من احساس میکنم یه اسم فرندلی تر یواش یواش باید برای هوش مصنوعی پیدا کرد، چون وقتی میگی هوش مصنوعی آدما خودشونو جدا میکنن از کاتگوری. مثل میونه که بگی آقا مثلا یه فوتبالیست بگی من بسکتبال، میدونی، در صورتی که دیگه الان لاینفک قضیه است، میدونی، یعنی واقعا اگه اینا رو استفاده. من یه مهرشاد پزشک که خیلی اهل ورزشه و اینا، فاوندر الوپی که باش تو پادکست بودم، خب ما تو تورنتو هی ما رو لاکداون میکنن و مرشاد نمیتونه اصلا باشگاه و جیم نره، حتما باید ورزشش رو هر روز بکنه و اهل تو خونه ورزش کردن نیست، حتما باید بره باشگاه ورزش بکنه. بعد ما اینجا که لاکداون شدیم، خب اینجا باشگاه ها رو هی دونه دونه میبستن، بعد منطقه های مختلف هم میبستن، مثلا یا آپ تاون رو میبستن، داون تاون رو میبستن. بعد مرشاد اومده بود یه سافر نوشته بود خودش، API کال میزد به تمام این اویلیبیلیتی این باشگاه ها و سیستم هر موقع یه اویلیبیلیتی پیدا میکرد توی ساعتهای مختلف خودش اتوماتیک وار بوک میکرد توی اون ساعت. و مرشاد اومده بود هک کرده بود سیستمای بوکینگو که برای خودش که هر جایی توی جایی بین این 100 تا جیمی که توی شهر هست هر کدومش باز بودی و اویلیبل شد تایمش اتوماتیک بوک میکرد. این مثالو زدم برای اینکه بگم که اونجایی که تو گفتی توی دنیایی که هستیم لزوما قوی ترین سروایو نمیکنه، the fittest survive، اون آدمی که میتونه با شرایط خوشو تطبیق بده سروایو میکنه. نمونه سادهش اینه که حتی اگر اهل ورزش و جیم هم باشی، اونی که یکم کامپیوتر بلد بود 2 تا API کال بزنه تونست بره باشگاه ورزش بکنه سالم بمونه. توی که احتمالاً ورزشکار ترم بودی شاید، ولی چون فیت نبودی توی دنیای حال حاضر نمیتونی بری باشگاه و یواششون ازت جلو میزنه، حتی توی ورزشی که مال تو بوده، حتی توی چیزی که شاید تو فقط دنبالش بودی. ببین الان لایه‌ها و مرزهای بین علم‌ها واقعا از بین رفته. یعنی بهترین حالت، ببین مثلا من زمانی که داشتم میخواستم کنکور بدم، اون زمان داشتم به این فکر کردم که برم مکاترونیک بخونم. چرا؟ برام جذاب بود، ترکیب مکانیک و الکترونیک. علم‌های اینجوری میان رشته‌ای خیلی کمک می‌کنن. یعنی اگر یکی مثل همون نفر فنیه بود که مثال زدم، یا اگر یک نفر فنی یک موضوع هست و دانش حوزه تکنولوژی داره، میتونه یک کار خیلی جالب و منحصر به فردی انجام بده، چون میدونه دقیقاً چه کاری، چه کمبودی توی این حوزه کاریش داره که بتونه با تکنولوژی رفعش کنه. ما هم هدفمون همینه، بتونیم کاری انجام بدیم، این دانش رو انقدر گسترده کنیم که همه افراد واقعا این ترس از هوش مصنوعی بریزه، فکر نکنن هوش مصنوعی یه چیز خیلی عجیب غریبیه و برسه به جایی که شخص احساس کنه که خب منم میتونم ازش استفاده کنم. لازم هم نیست همه برن بنویسنش. ممکنه امروز شما از یک سرویسی، از یک اپلیکیشن استفاده کنید که داره بر مبنای هوش مصنوعی کار میکنه، ولی بپذیرید که دیگه زمانی هستش که باید ازش استفاده کنید و استفاده کردنش یک دفعه تو خروجی کارتون ممکنه خیلی تاثیرگذار باشه و خیلی این موضوع رو بهبود بده. آره دقیقاً. سامان، من خیلی دوست دارم باهات دوباره صحبت بکنم. خیلی دوست دارم راجع به پرکتیکالیتی که همین الان توی هوش مصنوعی اگر داره توی شرکت‌هایی مثل دیجیکالا یا مجموعه‌هایی که توی کافه بازار هستن یا مثلا اسنپ یا مثلا تپسی، اگر میبینی و میدونی بیای برامون توضیح بدی. فکر میکنم خیلی برامون جالب باشه، چون اونا هم دارن نگاه میکنن این ور دنیا ببینن چیکار دارن میکنن، اون ور دنیا دارن ایده‌هاشو میارن، ولی خب یه سری آدم هم نیاز داریم که اکزیکیوت بکنه دیگه. و کلا هم بشینیم مثلا با هم راجع به صحبت بکنیم که چه جوری میتونیم بیایم ایرانو یه جورایی پیشگویی کنیم اگر هوش مصنوعی یکم بذاریم تنگش. همینطور مطمئنا منم خیلی دوست دارم. این موضوع انقدر جذابه که هر چقدر راجع به صحبت کنیم ساعت‌ها میتونیم بشینیم راجع به صحبت کنیم و بخواد در واقع امیدوارم که برای در واقع دوستانم که دارن گوش میدن و میبینن هم مفید باشه براشون، بتونن استفاده کنن ازش و حتما بتونیم در واقع یه دفعه دیگه هم بیایم صحبت کنیم. لایه اول بود صرفا در واقع تشریح مسائلی که گفتیم چیه، بریم توی لایه بعد راجع به این صحبت کنیم که خب حالا راه حل چیه، چطور باید اجراش کنیم، یوز کیسش چجوریه. و فکر میکنم که برسه به جایی که واقعا موضوع مهم و جذابی برای همه کسایی باشه که دارن این موضوع رو گوش میدن، این پادکست رو گوش میدن. عالی. خیلی ممنون. ممنونم ازت.
مرسی. باز دوباره ببینیمت ایشالله. مرسی از برنامه خوبت، زحمتی که میکشی. امیدوارم بتونیم دفعه بعد هم بتونیم باز همدیگر ببینیم و به زودی بتونیم رو در رو همدیگر ببینیم. آره ایشالله. دمت گرم. آره. ایران ببینیم یا کانادا ببینیم؟ کدومش؟ کجا ببینیم همون؟ جفتش امکان پذیره. همه گزینه‌ها روی میزه. آره ایشالله. دمت گرم سامان. مرسی. قربونت، موفق باشی. خداحافظ. همین. خداحافظ.